بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلاة و السلام علی سید الانبیاء و المرسلین و علی آله و صحبه اجمعین. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان هستیم با قسمت دیگری از برنامه آن روی سکه. در این برنامه هم طبق معمول کلیپ هایی که از آخوندهای رافضی و دین فروش در شبکه جهانی وصال حق آماده شده خدمت شما بزرگواران تقدیم میشه. و اگر به یاد داشته باشید هفته گذشته کلیپی رو پخش کردیم در مورد مادر امام زمان ملیکا خانم یا همون نرجس خودمون، که داستان این که ایشون چطور تشریف آوردن از روم و چطور اسیر شدن و در بین راه بر سر ایشون چی گذشت و در بازار برده فروشی بغداد داد میزدن که پرده عفتشون دریده شد و اینکه در کتاب کافی اومده که هر کنیزی که به دست برده فروشا بیفته سالم نمیمونه و فاسدش میکنن و از این حرفایی که تو کتاب خودشون اومده و حرف ما نیست. ما به این چیزا اعتقاد نداریم. اصلا امام زمان اصلا به دنیا نیومده، حضرت مهدی و در آخر الزمان به دنیا میاد. اما اینایی که یک دروغی رو درست کردن و هی میخوان با دروغ‌های بیشتر این رو بستش بدن و خلاصه انقدر دروغ بگن که مردم باور بکنن دروغ اینها رو، چون که اینا شاگردان عبدالله ابن سبع یهودی هستن و یکی از صفات یهود این است که انقدر باید دروغ بگن تا که مردم دروغ اینا رو قبول بکنه. بنا به درخواست تعداد زیادی از دوستان این کلیپ دوباره پخش میشه و کلیپ دیگری داریم در مورد سرگذشت ملیکا خانم که بعد از پخش این کلیپ انشاءالله من از اینجا از استودیو پخش خواهم کرد. کلیپ خیلی زیباست و شما دقت بکنید در داستان نرجس خانم یا ملیکا خانم مادر امام زمان که چطور در مسیح، البته همه اینا از کتابای خودشون است، به ما هیچ ربطی نداره. عموم مسلمانان به این چیزا اعتقاد ندارن. همین فرقه ضاله و گمراه شیعه رافضی این دروغ‌ها رو در کتاباشون ساختن و پرداختن به خاطر بدنام کردن حضرت مهدی رضی الله تعالی عنه که در آخر الزمان میاد و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم با آمدنشون بشارت دادن. کلیپ رو ببینید و دقت بکنید در این داستان، چون بعد از این کلیپ خیلی زیبایی داریم که مرتبط هست با همین داستان خیال بافان رافضی. با هم کلیپ رو نگاه کنیم. مادر امام زمان. میبینیم امام اصل مادرش دختر رومه، حساب از بنی اسرائیل، چون اولادش همون صفاست. در افسانه های کهن محمد ابن بابوی قمی و شیخ طوسی و ملا باقر مجلسی آمده است که در روزگاران قدیم دختری زیباروی از نوادگان پادشاه روم شبی در خواب بدید که او را به عقد مردی والا مقام درآوردند. دخترک از این خواب خود عاشق گشته و از بیم کشته شدن آن را بر پدر و جد خود نقل ننمود. آتش محبت روز به روز در سینه‌اش مشتعل می شد و سرمایه صبر او را به فنا می داد. سخت تاب دوری از دست بداد و در پی آن شد که به هر قیمتی خود را به معشوق برساند. از این سو تدبیری اندیشید تا در نبردی بین مسلمانان و رومیان خود را به دست مسلمانان اسیر سازد، بلکه آنان نیز این دخترک زیبارو را کنیز خود ساخته و در صورت دل کندن از جوانی و جمال وی او را در بازار بردگان به فروش برسانند. دخترک قصد داشت تا از این طریق و با دست به دست شدن در بازارهای کنیزکان بتواند خود را به معشوقش برساند و به امید تعبیر خواب خود سرانجام درد هجران را با شربت وصال دوا نماید. در آن زمان یک کنیزک زیباروی جوان متاعی بود که صاحبش اجازه هر گونه کامجویی از آن را به خود میداد و هرچند که راویان این داستان
از حکایت معامله مردان برده فروش با این کنیزک زیباروی ذکری به میان نیاوردند، اما در جای دیگر به نقل از امام محمد باقر گفته‌اند: هیچ کنیزی به دست برده فروشان نمی رسد مگر آنکه او را فاسد می نمایند. کنیزک افسانه ما سرانجام پس از مدت طولانی سفر دریایی و پشت سر گذاشتن خاطرات روزها و شبهای همراهی و خدمت به برده فروشان در دریا و خشکی سرانجام به بازار برده فروشی بغداد می رسد. صاحب اختیار این کنیزک زیباروی در ورود به بغداد عمرو بن یزید نام دارد که دارای کنیزان فراوانی است. این مرد که در طول مسیر از این کنیزک زیباروی خود سیر شده است، او را برای فروش ظاهر می سازد. کنیزک که جامه حریر کنده‌ای پوشیده است به نمایش گذاشته می شود تا هر آن مردی که دینار بیشتری پرداخت کند جمال و جسم این کنیزک را برای خواسته هایش صاحب گردد. این زیباروی رومی که از نظر کردن مشتریان و لمس جسمش توسط آنان به سر آمده است، از این کار آنان امتناع می‌ورزد، اما کار به جایی می‌رسد که در این بازار فریاد این کنیزک از پس پرده شنیده می‌شود که با زبان رومی ناله کنان می‌گوید: وای، پرده عفتم دریده شد. در این هنگام یکی از مشتریان حاضر می شود برای دست یافتن به این کنیزک زیباروی رومی 300 دینار بپردازد، اما سیما و اندام مرد کنیزک را خوش نمی آید و در وی رغبت نمی نماید. سرانجام فردی به نام بشر بن سلیمان که خود نیز از برده فروشان سامراست با نامه‌ای به دست از راه میرسد. وی نامه‌ای با خط و لغت فرنگی به این زیبارو میدهد و دل کنیزک بعد از خواندن نامه به وی میل میکند. صاحب کنیزک نیز که دل دخترک رومی را به هیچ مشتری دیگری مایل نمی بیند، برای خلاصی از مشکلات کنیزکش وی را به 220 دینار می فروشد. کنیزک زیباروی شادان و خندان با بشر بن سلیمان همراه می گردد. بشر برده فروش که خود اهل سامراست در بغداد اتاق کوچکی دارد که شبهای خود با برخی از کنیزکانش را آنجا می گذراند. او دخترک زیباروی رومی را که ابریشم کنده‌ای به تن دارد به این اتاقک میبرد تا مدتی را در آنجا بیاسایند. در این اتاقک گفتگو بین کنیزک و برده فروش گرم میگیرد. زیباروی رومی در خلوت با بشر بن سلیمان از ماهیت خود میگوید که ملیکا نام دارد و نواده پادشاه روم است. سراینده این داستان در جای دیگری از کتاب خود نقل کرده است که هیچ مرد و زنی با هم خلوت نمی کنند مگر آنکه سومی آنها شیطان است. و هرچند که این افسانه سرا نگفته است، در این اتاقک با حضور شیطان و وسوسه هایش بین این کنیزک جوان زیباروی و بشر بن سلیمان برده فروش چه گذشت، اما کلینی در اصول کافی به نقل از امام محمد باقر میگوید: هیچ کنیزی به دست برده فروشان نمی رسد مگر آنکه او را فاسد می نمایند. خلاصه آنکه در اتاقک بشر بن سلیمان هرچه اتفاق افتاده باشد، بدتر از آن فریادهایی نبوده است که این کنیزک یا همان ملیکا در بازار برده فروشان سر میداد و ناله کنان می گفت:
وای پرده عفتم دریده شد. هرچه باشد ملیکای زیباروی با طیب خاطر و لبخند همراهی بشر بن سلیمان را پذیرفته است. نگارندگان این افسانه بدون اشاره به آنکه خاطرات ملیکا و بشر بن سلیمان چند شب و روز در این اتاقک به طول انجامیده است، خبر از حرکت بشر و ملیکا به سرمنرها یا همان سامرا می دهند. سفری چند روزه در کوه و بیابان و همراهی شبانه کنیزکی زیباروی و مردی برده فروش که خاطراتی فراوان از کنیزکان دارد. سرانجام بشر بن سلیمان و ملیکای کنیز به سرمنرعا و یا همان سامرا می رسند و ملیکای رومی به خانه‌ای داخل می گردد که مقصد اوست. صاحب خانه حکیم خاتون را امر می کند تا به این کنیزک زیباروی سنتها و واجبات دین را بیاموزد، چرا که او از آداب و تعالیم اسلام بیخبر است و در کاخی که بزرگ شده است محرم و نامحرم را معنایی نبوده و او مانعی برای لذت از جمال و مقام خود نمی دیده است. اینکه ایشون مادرش اروپایی دیگه، مادر حضرت مهدی جناب نرگس، میدون اسمشون هم که ملیکا بود. نرگس گفتن چون نرگس اسم طبقات برده و کنیز بود، اسم مستعار گذاشتن که اینا نفهمن که ایشون جزو خانواده های مطرح و بزرگ امپراتوری رومه. ملیکای کنیز که دیگر نرجس نام دارد مورد توجه و عنایت خاص حکیم خاتون قرار می گیرد تا آنکه روزی گذر فرزند این خانه به نرجس رومی می افتد و نگاه تندی به وی می کند. حکیم خاتون خطاب به ایشان می گوید اگر شما را خواهش اوست به خدمت شما بفرستم. امام حسن عسکری می گوید این نگاه تعجب بود، زیرا که در این زودی خدا از او فرزند بزرگواری بیرون می آورد که عالم را پر از عدالت کند بعد از آن که پر از جور و ستم شده باشد. سرانجام پس از رخصت پدر این کنیزک رومی به عقد امام حسن عسکری در می آید. چند روزی پس از این وصلت حکیم خاتون به دیدن امام حسن عسکری و ملیکا رفته است و قصد خارج شدن از خدمت آنان را دارد که امام از او تقاضا می کند تا شب را آنجا بماند که قرار است در آن شب فرزندی گرامی متولد گردد. حکیم خاتون که هیچ اثری از حمل در نرجس رومی نمی‌یابد با تعجب می‌گوید شکم و پشت نرجس را ملاحظه کردم و در وی هیچ اثر حملی نمی‌یابم. امام حسن عسکری در پاسخ به حکیم اظهار می‌دارد که حمل ما آسیای پیغمبران در شکم نمی باشد، در پهلو می باشد و از رحم بیرون نمی آییم، بلکه از ران مادران فرود می آییم، زیرا که ما نورهای حق تعالاییم و چرک و کثافت و نجاست را از ما دور گردانیده است. سرایندگان این داستان شرح بیشتری بر این شکل ولادت ندادند که چرا این وصی پیغمبران به مانند خود پیغمبران از رحم مادران بیرون نیامده و آن را نوعی نقص در شأن و مقام ایشان شمردند. شاید خاطرات دوران کنیزی مادر و دست به دست شدن وی در بین برده فروشان پدر را خوش نیامده و ترجیح داده باشد تا فرزندش در رحمی که مشکوک است نگهداری نگردد و در مکان مناسب تری از بدن مادرش
رشد نماید. دیگر مهم نبوده که آن مکان کجا باشد. هر کجای دیگر پاکتر از رحم حساب شده است. البته باز هم این سوال باقی میماند که وقتی حمل در پهلو بوده است و خروج از ران، انتقال نطفه اولیه به مادر از چه راهی صورت گرفته است؟ کوتاه سخنان که بارداری و حمل هر گونه که صورت گرفته باشد، نرجس خاتون در یک شب به پهلوی خیش باردار گشته و امام زمان را از ران بزاییده است. و یا شاید هم حکایت تولد از ران افسانه‌ای بیش نیست و ایشان به مانند دیگر انسانها از رحم مادر خارج شده باشد، اما از آنجا که فاصله ازدواج تا تولد فرزند چند روزی بیشتر نبوده است و بیم آن میرفته که نسب فرزند به یکی از برده فروشان و یا کاخنشینان روم نسبت داده شود، چنین افسانه‌ای ترتیب داده شده است تا تولدی شگفت‌آور و عدم مشارکت رحم این مادر در پیدایش این فرزند خیال پیروان حضرتش را از برده فروشان مسیر راه و یا کاخنشینان قبل از آن آسوده سازد. و حکایت همچنان ادامه دارد. بله بینندگان عزیز گرامی، این بود داستان مادر امام زمان روافض و اینکه ایشون اسیر شدن از پیش رومیا و دست به دست بین برده فروشا و هر آنچه که در کتاب‌ها اینا آمده بود ما خلاصه کردیم، در این کلیپ خدمت شما عرض کردیم. منتها در همین هفته که این کلیپ خیلی سبب آزار و اذیت این دروغ پردازان شده بود و به قول آیت الله قزوینی خیلی سوخته بودن، کلیپ دیگری به دستمون رسید که خیلی جالب است. شما تصور بکنید این معجزه تاریخ بشریت بگیم که از روم بلند میشه و اسیر میکنه خودشو، خلاصه دست به دست بین برده فروشا و تا میرسه به سرمنرها و سامرای خودمون و بعد به بغداد و به منزل امام حسن عسکری و خلاصه بعد البته من این رو بگم که ما به این روایات اصلا اعتقاد نداریم، اینو دروغایی است که این رافضی ها ساختن و امام حسن عسکری یکی از ائمه اهل بیت هستن و این دروغ ها و این تهمت ها و این اهانت ها رو به ایشون ما هیچ قبول نمی کنیم. منتها چون اینا خیلی دوست دارن که این روایت ها بازگو بشه، خواستن آیت الله قزوینی و دار دسته و شاگردانش، ایشون میاد و باردار میشه در یک شب. خیلی داستان خنده‌داری است چون که رشد یک روزه اینها در رحم مادر مثل رشد یک ساله بقیه است. یعنی اگر مثلا یک ساله باشه تو خونه، شما تصور بکنید که 10 سال است. اینطوری زود رشد میکنن، این ادعای خودشون هست. بعد اینکه از ران مادرش چطور متولد شده، 4 زانو به دنیا آمده و نمیدونم سجده کنان به دنیا آمده و اول که زمین افتاده سجده کرده و این دروغ هایی که در بهار الانوار و کلینی و این چیزا پر از این مسائل. منتها در روایت شیعه اینکه چه بلایی سر این کنیزک زیباروی رومی میافته زیاد در این مورد توضیح ندادن، تا اینکه یکی از آخوندهای رافضی در یکی از شبکه‌های معروف اینها کشفی کرده، یا به قول قزوینی کفشی کرده، که لازمه اینو ببینید، خیلی جالبه که این ملیکا خانم یا نرجس از بغداد و از خونه امام حسن عسکری چطور دوباره برمیگرده به روم، چطور میره به روم و چطور در اونجا میمیره
و در اونجا خاکش میکنن. قبرش فعلا اونجاست. این حرف ما نیست، ادعای این آخونداست. هرچه که باشه، شایدم دوست پسرایشون یا اون برده فروشایی که تو راه بودن یا اون شاهزادایی که تو کاخ بودن فراق ایشون رو تحمل نکردن و خلاصه به همون شکلی که ایشون به سارمنرها و بغداد رسید، ایشون رو از اونجا اختطاف کردن و دوباره برگردوندن به روم و در اونجا ایشون وفات کردن و خلاصه قبرشون اونجاست. این کشفیاتی است که یکی از آخوندا کرده و داستان هرچه است به عهده کلینی و مجلسی و آخوندهای رافضی. این داستان قبر ایشون در روم رو، در واتیکان رو دقیقاً از زبان این آخوند بشنویم. آثار باید زنده بشه و آنقدر ما دفینه داریم در تاریخ که اینها رو من از عزیزان درخواست میکنم، از نوکران امام حسین، مداها، خطبای بزرگ، عاجزانه خواهانم قصه های تکراری دیگه به مردم نگیم. پنیر خورده میشه اما دیگه این یه پیتزاش بکنیم، پیتزا همون خاصیت پنیر رو داره. حالا من نمیخوام تبلیغ از جنس نوع غذا بکنم، اما این بچه این غذا رو دوست میداره، ولی همون نمونهشه، همون پنیری که در اون آلگاژ در انجام هست. ما باید رنگ و بوی خاصی به صحبتامون بدیم. از جمله بله، حزب دروغ گفتن برای مردم عادی شده. باید این دروغاشون یک رنگ و بوی خاصی بدن، یک دروغایی بگن که دیگه خلاصه شیطان اگر بشنوه 2 شاخ در بیاره. ادامه داستانو گوش کنید. چون گفت اتفاقا محضر آقا گفت رفتیم ایتالیا، رفتیم روم، ایتالیا، رفتیم تو این کشور خیلی کوچیک کاتولیک، ببخشید واتیکان. گفت من وارد این سن پیترو شدم، این کلیسا داشتم نگاه میکردم، سالیانه موندم 3-4 میلیون نفر زائرن، توریستن، اینا میان میبینن، عکس برداری میکنن. گفت داشتم نگاه میکردم، حال هوای اسلامی تو ذهنم بود، اما گفت داشتم نگاه میکردم. یه وقت یکی از این پاپا کوچولوها، خب خیلی پاپ هست اونجا، یکی اومد به طرف من همینطوری ناخواسته، خودش از ساداته، گفت که حاج آقا خدا میدونه، اومد سلام کرد به من، گفت که تو فلان، تو مال فلان کشور هستی؟ ایرانیه ایشون. گفتم شما. گفت که چه وقت اومدی؟ گفتمش من مدارک پزشکی دارم اینجا درس میخونم تو ایتالیا، اومدم اینجا رو ببینم. یه نگاهی کرد، گفت خوشم اومده ازت، یه چیزی بهت نشون بدم به هیچ کس نمیدونه. خدای شاهد باش دارم راست میگم، محضر آقای امام حسینه. گفتمش در خدمت، اما ذهنم جور دیگه شد که این من از کجا دیده، این میخواد بره چی میخواد نشونم بده. گفت در رو باز کرد، پله های زیرزمین رفتیم پایین، پله رفتیم پایین. ایشون نقشه زیرزمینش رو مفصل گفت منو وارد کرد، خیلی صحن بزرگیه، منو وارد کرد، وارد شدیم مرکز ثقل این ساختمان، این کلیسا بزرگترین کلیسای عالمه. به من گفت که ببین چی میبینی؟ میگه نگاهی کردم، خوندم، دیدم قبرهای متعدده، قبرهاشونه که رو به قبله ندارن، یه دایره است. ببخشید این قبر فلان پاپ در فلان سال، این قبر فلان پاپ در فلان سال. خوب دقت کنید، محور رو ببینید، این قبر فلان پاپ در فلان سال. گفت اینم آخرین پاپه، 10-15 تا بودن. گفتم خب، گفت این چیه؟ گفتم نمیدونم. گفت بدون، این قبر مادر امام زمان شما حضرت نرجس سلام الله علیها است، دختر پادشاه ماست، از دار دنیا رفت اینجا دفنش کردیم و تمام پاپ هایی که میان اینجا اصلا این رو گذاشتن برای این، و هر پاپی که میاد اینجا از دار دنیا میره این رو اطراف این قبر ما رو دفن میکنیم، جز قوانینه. عالم بگرده، چرا این قصه ها بیان نمیشه برای مسلمان؟ واقعا خنده داره. یعنی من تعجب میکنم از عقل این آخوندا.
تعجب میکنم از شعور کسانی که فریب اینها رو میخورن. تعجب میکنم از این دین. تعجب میکنم از کسانی که پیروی میکنن از این دین. این ملیکا خانم زیباروی رومی این همه سختی و مشقت ها رو تحمل کرده، اومده بغداد خدمت امام تا یک شبه باردار بشه و عذرانش حضرت حجت رو، عینجیم رو به دنیا بیاره. یعنی در بین اهل بیت در بغداد در اون زمان، در مکه، مدینه، سامرا، در بصره و کوفه 4 تا مرد با غیرت پیدا نشد که ناموس امام رو حفاظت بکنن. چطور ایشون برگشته به واتیکان؟ کسی نبود که مرده ایشون رو اینجا دفن بکنه در کنار قبر بقیه ائمه در بغداد، در نجف، در کربلا. ببینید چطور با عقلهای مردم بازی میکنن. این به قول خودش این پاپ کوچولویی که اونجا بوده خیلی زیرک بوده، فهمیده که اینا انقدر احمقن که هر داستانی رو، هر خرافه‌ای رو میپذیرن. به خاطر همین که حالا واتیکان برای مسیحی‌ها یک مرکز مقدس هست، مقر پاپ هست در اونجا، پاپ اعظمشون، و پاپ کوچولای زیادی هم در اونجا یافت میشن در دور و برش. یه چند تا آخوند کوچولو موچولو مثل قزوینی و دار و دستش هم اونجا جمع بشن، تو اون زیرزمینی کلیسا یک گنبد و بارگاهی بزنن و شیعیان رو خلاصه این همه به کربلا و نجف و این طرف اون طرف میفرستن. یک مدتی هم به ایتالیا بفرستن، هم عیش و نوشی بکنن اونجا و هم زیارتی بکنن از قبر ملیکا خانم یا همون نرجس و به یاد مادر امام زمان به سر و کلشون بزنه. این دین ایناست. این منطق و شعور این یابوهایی است که به عنوان آخوند اینا رو بهشون خمس میدن و شبکه‌های تلویزیونی در اختیار این هاست و این گونه دارن خزعبلات و خرافات رو به خورد مردم میدن. یکی از کلیپ های دیگری که امشب انشالله دوست داریم خدمتتون پخش بکنیم خرافات میلیاردی است. کلیپ شماره 798 خرافات میلیاردی. این کلیپ رو هم با هم ببینیم. خرافات میلیاردی. یکی از مشکلاتی که همواره گریبانگیر آخوندهای رافضی بوده، ضعف حساب و کتاب و جهل نسبت به علوم ریاضیات است. به همین دلیل هرگاه می‌خواهند آماری را ارائه دهند و یا شماره ای انتخاب کنند، حتی در اعداد 3 و یا 4 رقمی نیز با مشکلات اساسی روبرو می‌شوند. از 1000 تا 1100، از 1000 تا 1100 1330 نه 1130 که حالا از 1000 تا 1100 هم یه عدد بفرمایید. حالا 1000 مثلا 1000 و کم پایین تر 40 و خورد 50 1555. اما ظاهراً این قافله ریاضیدانان برجسته همچنان ادامه دارد و آخوندی دیگر ریاضیدانان بزرگی امثال فیثاغورس و لئوناردو اویلر را به مبارزه طلبیده و از میلیاردها سخن میگوید. یکی از بهترین ادله جامعه شناسی، ما کار به تاریخ نداریم، کار به مسائل روایی نداریم که رو سرمون همش به جا و در جایگاه خودش 2000 دلیل، بلکه من میلیون‌ها دلیل عقلی، میلیاردها دلیل عقلی من بر امامت امیرالمؤمنین علی علیه السلام اقامه میکنم.
همینجا از همین تریبون به سراسر عالم، از سازمان ملل گرفته تا تمام کنیسه ها، تا تمام یهودی ها، تا تمام مسیحی ها، تا تمام زرتشتی ها، تا تمام مکاتب بشری، به همشون اعلام میکنم، به همه، میلیاردها دلیل عقلی از نوع حصر عقلی بر امامت امیرالمؤمنین علی علیه السلام من حاضرم یه تنه اقامه کنم. بشر بیاد بشینه، تمام رسانه ها بیان بشینن، تمام تلویزیون ها، تمام رادیو ها، تمام صحائف، تمام روزنامه ها بنشینن، خبرنگارا حاضر باشن در حضور جهان برای همه مردم عالم میلیاردها دلیل عقلی به روز نه به تاریخ، دلیل عقلی همین الان من و شما نشستیم به روز بر امامت امیرالمؤمنین اقامه خواهم کرد. این آخوند ابتدا میگوید 2000، سپس میگوید میلیون ها، بعد از آن جوگیر می شود و میگوید میلیاردها. حال باید از این آخوند که چنین پرمدعا میگوید برای اثبات امامت علی میلیاردها دلیل عقلی دارم پرسید میلیارد چند صفر دارد؟ و فاصله 2000 تا میلیاردها چقدر است که ابتدا از 2000 گفتید و بعد به میلیاردها رسیدید؟ اگر این همه دلیل عقلی برای اثبات امامت علی وجود داشت، نه تنها تا کنون امت دچار اختلافی نمیشد، بلکه انیشتین و ادیسون و نیوتن و دیگر اندیشمندان و مخترعان غیر مسلمان دنیا نیز به جای وقت گذرانی در کارگاه‌های تحقیقاتی بایستی در مقبره‌های کربلا، قم و مشهد دخیل می‌بستند و شرف شاگردی حضرات آیات را کسب می‌کردند. میگوید میلیاردها دلیل عقلی بروز دارم. یکی از این آخوند بپرسد حاج آقا تخصص شما چیست؟ فیزیک، شیمی، هندسه، ریاضیات، کامپیوتر، زمینشناسی، فضانوردی و یا روزخوانی و عوام فریبی و صیغه کردن نوامیس مردم. بیایید به چند نمونه از این میلیاردها دلیل عقلی این آخوند گوش نماییم. از میان معادن هر معدنی که ولای امیرالمؤمنین رو قبول کرد به تعبیر طلا ارزشمندتر شد. اولین معدنی که از فلزات و عناصر ولای امیرالمؤمنین رو قبول کرد طلا بود. یا مثلا اول سنگی یا اول کوهی که ولای امیرالمؤمنین قبول کرد کوه عقیق بود. ما تو دریا آب شیعه داریم، آب سنی داریم. تو دریاها آبهایی که ولایت امیرالمؤمنین رو قبول کردن و شیرینن، اقیانوس هایی که ولایت امیرالمؤمنین رو قبول نکردن و تلخ و شورن. هواها هم همینطورن، هر کدوم خواص خودشون دارن. برای همه مردم عالم میلیاردها دلیل عقلی به روز نه به تاریخ، دلیل عقلی همین الان من و شما نشستیم به روز بر امامت امیرالمؤمنین اقامه خواهم کرد. حاج آقا این میلیاردها دلیل عقلی پیشکشتان. لطف کنید یک دلیل از قرآن کریم بیاورید که امامت علی رضی الله عنه را ثابت کند تا بینندگان برای پذیرش ایمان و باورشان دلیلی از قرآن بیابند و نیازی به میلیاردها اکتشاف شما نباشد.
بله بینندگان عزیز و گرامی، این هم از خرافات میلیاردی. شفاعت‌های خیالی کلیپ شماره 790 هست که عزیزانمون پخش میکنن و بعد از اون خیلی کلیپ جالبی خواهیم داشت که اصلا اون کلیپ تضعیف امام بخاری توسط ذهبی رو که ادعا کرده بود قزوینی فراموش بکنید. یکی از شاه دروغ‌های بزرگ آیت الله دکتر حسینی قزوینی که انشاءالله بعد از پخش کلیپ شماره 790 من این کلیپ رو خدمتتون پخش خواهم کرد و این دروغگوی مکار و حیله‌گر رو بیشتر برای شما عزیزان معرفی خواهیم نمود. شفاعت‌های خیالی. فاطمه را فاطمه نامیدند، چون هر که اسم فاطمه را ببره آتش بر او برد و سلامت میشه. خدا فاطمه و دوستان فاطمه را از آتش جدا کرده. آتش نمیتونه اینا رو بسوزونه. حتی تو جهنم مگه به زبونت قفل بزنه. امیرالمومنین میفرماد خدایا فقط لجام به دهنم نزن، لجام آتشی، اونجا من بلدم چی کار کنم، آتیشو خاموش کنم. نه به آرزوی شماست و نه به آرزوی اهل کتاب. هر کس کار بدی بکند در برابر آن کیفر می‌بیند و جز الله هیچ یار و یاوری نخواهد یافت. و کسانی که کارهای شایسته انجام دهند در حالی که مؤمن باشند، خواه مرد باشند یا زن، ایشان وارد بهشت می شوند و به اندازه گودی پشت هسته خرما نیز به آنان ستم نمی شود. بله بینندگان عزیز گرامی، کلیپ که خدمتون عرض کردم که پخش میکنیم از آقای قزوینی، کلیپی است که روش دروغ گفتن این آخوند مکار رو نشون میده. همونطوری که بارها گفتیم و متاسفانه تا جایی هم این تبلیغات اینها اثر داشته در بین اهل سنتی که اطلاع ندارن از کتب شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه و همه یعنی امکاناتشون رو بسیج کردن در طول تاریخ که با این عالم بزرگ اسلام مبارزه بکنن، چون که یکی از کتاب‌هایی که ایشون نوشته کتاب منهاج السنه است، کتابی که در رد منهاج الکرامه ابن مطهر حلی نوشت. ابن مطهر حلی یکی از علمای دروغگوی شیعه رافضی بود و بعد این کتاب رو نوشت شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه در رد کتابش
کتاب منهاج السنه رو نوشتن که خاری است در چشم روافض و تا قیامت هم اینها نمیتونن ردی بر این کتاب بنویسن، چون ردی ندارن که بنویسن. در این کلیپ میبینیم که این آخوند مکار و حیله‌گر، من فقط خواهش میکنم از بینندگان عزیز که خوب دقت بکنن به حرفایشون و ببینن که چطور تحریف میکنه، چطور تلبیس میکنه، چطور دروغ میگه و چطور بعد استنباط میکنه از این نصوص، بعد تهمت میزنه به مخالفین. چون که بارها گفتیم در مذهب اینا تهمت و دروغ بستن به مخالفین عبادت محسوب میشه. تنها مذهبی که فحش دادن، دروغ گفتن، تهمت زدن به مخالفین، غیبتشون کردن، این جز فضائل اعمال هست، مذهب شیعه اثناعشری است و انشالله از کتابای خودشون قبلا هم نشون دادیم و باز هم نشون خواهیم داد که چطور اینها میان و این تهمت ها و اهانت ها رو میکنن و نیتشون هم عبادت است. این کلیپ رو با هم ببینیم. الجزء السادس. آقا تصور کردی جوان عزیز سنی تشریف بردید شما کتابخانه، خلاصه قفسه ها را گشتی، این کتاب را پیدا کردی، جلد ششم پیدا کردی. ببینید اینجا در صفحه 303 ببینید عبارت ابن تیمیه چی عزیز دل من. ما که این دیگه ما که ننوشتیم، ما هم که چاپ نکردیم، تحقیق هم ما نکردیم. این کتاب برای شما عرض کنم در عربستان و سعودی چاپ شده، در 9 جلدم هست. دکتر محمد رشاد سالمم تحقیق کرده از علمای بزرگ اهل سنت. ایشون میاد میگه آقا و اصل المذهب، ریشه مذهب کاری به شیعه هم نداره. اینجا خوب دقت بکنید، اول اومد جوانان اهل سنت، یعنی خودشو میخواد دلسوز اهل سنت و دلسوز جوانان اهل سنت جلوه بده. بعد اینجا هم خیلی با مکارگی میگه که کاری هم که به شیعه نداره. خوب دقت بکنید، میگه کاری هم به شیعه نداره. کمی برمیگردیم دوباره بشنوید. ریشه مذهب کاری به شیعه هم نداره، نمیگه مذهب شیعه، مذهب اباضی، کل مذهب. انما ابتدعه زنادقة منافقون. اصلا اصل مذهب را بنیانگذارش ملحدین، زندیق ها و منافقین بودن. مرادشون هم فاسد کردن دین اسلام بوده. بابا اصلا شما مذهب شیعه رو استثناء کنید، زیدی رو استثناء کنید، اسماعیلی رو استثناء کنید. آقا بفرمایید، آقای جوان حنفی بفرمایید این حرف آقای ابن تیمیه است نسبت به شما، نسبت به امام اعظم ابو حنیفه. جوان عزیز شافعی این حرف ابن تیمیه است نسبت به امام شافعی. جوان مالکی این حرف ابن تیمیه است نسبت به امام مالک. جوان حنبلی این حرف ابن تیمیه است نسبت به احمد ابن حنبل. میگه اصل المذهب انما ابتدعه زنادقة منافقون. خب حکم منافق چیه؟ و قاتل الکفار و المنافقین. ببینید که این دایه مهربانتر از مادر، جوانان عزیز حنفی، جوانان عزیز شافعی، جوانان عزیز مالکی، جوانان عزیز حنبلی، انگار که اینها همه برادرخوانده ایشون هستن، این جوانان اهل سنت. و ایشون هم دیگه دایه مهربانتر از مادر شده و داره برای اینا اشک تمساح میریزه. بعدش هم بعد اینکه متن خوند دیگه الان میاد استنباط میکنه که بله اینها شما رو کافر میدونن، منافق میدونن. بعد آیاتی رو میخونه که ما اصلا بعضی از این آیات در قرآن نداریم. این قرآنی که پیش امام زمانشون هست حتما در اون است. علی کل حال ببینید خیلی بعد از این حرفای بعد از این که میزنه خیلی جالبه. حکم زندیق چی؟ و قاتلوا ائمة الکفر یا و قاتل الکفار برای شما عرض کنم کافتن. خب ببینید اینجا میاد حکم درست میکنه و به دنبال این حکمم فتوای قتل صادر میکنه. شما خیال میکنی اینهایی که الان دارن در
یمن، خب این جمعیتی که کشتن نزدیک، برای شما عرض کنم به قول 7000 چقدر جمعیت در یمن کشتن. اینها آیا از این 10,000 یا 8,000 جمعیت اینها 500 نفر شیعه بوده؟ میگه در اینجا فتوا صادر میکنه. اولا کسی نیست به این آخوند کودن بگه که این کتاب منهاج السنه کتاب فتوا نیست، کتاب ردی است بر شیعه رافضی اثناعشری، بر دروغ‌هایی که علمای شیعه بستن. این کتاب ردی است بر دروغ‌های اینا. ثانیاً اینجا فتوا صادر نمیکنه. کتاب فتواش کتاب جداگانه ای است، مجموعه فتاوای شیخ الاسلام ابن تیمیه که در اونجا در مورد مسائل فقهی و فتاوا و این چیزا صحبت میکنه. بعد الان میره سراغ یمن که بله در اونجا 7000 8000، اول میگه 7 و بعد میگه 8 و بعد میگه 10 کشتن و بر اساس همین فتاوا کشتن. ادامه کلیپ رو ببینید. گیریم 1000 نفر شیعه، آیا این 5 یا 6000 سنی که کشتن اینها گناهشون چه بوده؟ اینهایی که الان نزدیک 70-80 تا مدرسه را ویران کردن، نزدیک 30 تا 40 تا بیمارستان رو ویران کردن، آخه این در کدام دینی، در کدام مذهبه؟ حتی بیمارستان های برای شما عرض کنم بدون این کلاشو عمامشو میبخشید همیشه که این جلو عقب کرد بدونید که از شاه دروغای قزوینی رو داره میگه. یعنی دروغای خیلی گنده و بزرگش رو که ما گرفتیم، یکی از علاماتش این است که دوستانمون بخش پژوهش و پیگیری هر موقعی که دیدن که این قزوینی اصلا گاهی اوقات صدا رو نگاه نمیکنن، دیدن که کلاشو عمامشو جلو عقب کرد میگن که حتما بگیرید که اینجا دروغ گفته. اینجا یکی از همین حرکات رو انجام میده. دوستان اگر دقت بکنن مذهبه، حتی بیمارستان های برای شما عرض کنم بدون مرز را که اصلا اینها رفتن اونجا برای مداوای مجروحین، بیچاره ها، بدبخت ها، خب اینها را برداشتن، اینها نابود کردن. آخه اینها به چه همین فتوا. آقا هر کس وهابی نباشد کافره، هر کس وهابی نباشد منافقه، هر کس وهابی نباشد زندیقه، هر کس وهابی نباشد این مفسد دین هست. ببینید میگه که فتوا صادر کرده که هر کس وهابی نباشد کافر است، زندیق است، منافق است، مفسد دین است. داره دروغ میگه. این انسان وقیح و این انسان دروغگو، یعنی سنگ پای قزوین، وقتی که به قزوینی بگیم با اعتراض قزوینی توهین است به سنگ پای قزوین. این آقا میاد میگه که بله گفتن که ابن تیمیه گفته که هر کس وهابی نباشه کافر است و زندیق است و منافق است و دینو میخواد نابود بکنه. من نمیدونم این انسانی که بویی از شرف و انسانیت نبرده چطور میخوابه شبها. یکی از دوستان که در استودیو ایشون حضور داشت میگه که در جریان برنامه بهش آمپول میزنن از بس که فشارش میره بالا و وضعیتش خراب میشه. شاید هم این گرفتار این بیماری ها شده به خاطر همین عذاب وجدانی که اگر وجدانی داشته باشه. ادامه کلیپ رو ببینید. هر منافقه، هر کس وهابی نباشه زندیقه، هر کس وهابی نباشد این مفسد دین هست، باید این بابا نابود بشه. بله. این از این کلیپ این آقا. حالا شما عزیزان کلیپ رو دیدید و شاید کسایی که ابن تیمیه رو نشناسن و از کتب ایشون اطلاعی نداشته باشن شاید فکر بکنن که حتما همچین چیزی در کتاب ایشون وجود داره، همچین حرفی رو زده. حالا بیاییم ببینیم که حقیقت چی است. من کتاب منهاج السنه رو آوردم اینجا. احمد جان اگر این کتاب رو نشون بدید. این کتاب منهاج السنه است في نقص كلام الشيعة القدرية لابن تيمية أبي العباس تقي الدين أحمد ابن عبد الحليم، تحقیق دکتر محمد رشاد سالم. در این کتاب و اینم صفحه بعدش
همونطوری که ایشون گفت این کتاب در دارالفضیله در عربستان سعودی چاپ شده. در اینجا و میریم سراغ همین مطلبی که ایشون نشون داد. و اصل المذهب انما ابتدعه زنادقة منافقون مرادهم افساد دین الاسلام. این مطلب رو خوند، گفت که منظور ابن تیمیه در اینجا جلد 6 صفحه 303 و در این چاپ صفحه 697 است و گفت که منظور ابن تیمیه در اینجا کی است؟ احناف هست، حنفی ها، حنبلی ها، شافعی ها، مالکی ها و اهل سنت. میام یک کمی به یک صفحه قبل از این برمیگردیم. در این فصل قال الرافضی، اصل این کتاب همونطوری که قبلا هم خدمتتون عرض کردم در رد شیعیان رافضی نوشته شده، در رد دروغ هایی که علمای اینها میگن. شیعه رافضی گفت، اینجا شیعه رافضی که گفت این رو نقل میکنه از کتاب منهاج الکرامه و قد ذکر الشهرستانی و هو من اشد المتعصبین علی الامامیه. یک روایتی رو که شهرستانی ذکر کرده، این رافضی ابن مطهر حلی در کتابش آورده. شیخ الاسلام ابن تیمیه میاد همین مطلب رو، قال الرافضی، یعنی همین رافضی ابن مطهر حلی گفت که شهرستانی این مطلب رو آورده. بعد از اون در اینجا الجواب، بعد از اینکه مطلب رو میاره الجواب میاد به این پاسخ میده. پاسخش تا اینجا هست، پاراگراف اول، دوم و سوم و تا این صفحه 697. این عبارت رو که من اینجا نشاندهی کردم دقت بکنید. و نحن اذا كنا قد بینا کذب کثیر مما ینقله هذا الرافضی، و ما در این کتاب بیان کردیم دروغ‌های فراوانی رو که این رافضی، یعنی همین شیعه رافضی ابن مطهر حلی نقل میکنه. بعد در مورد بقیه علما میگه که علمای اهل سنت و غیر از روافض که اونها تعمدن دروغ نمیگفتن، نه شهرستانی نه غیر شهرستانی. اما در مورد شیعیان میاد در پاراگراف بعدی در مورد علمای شیعه چی میگه؟ ولیس فی الطوائف اکثر تکذیبا بالصدق و تصدیقا بالکذب من الرافضه. و در بین همه طوائف یا مذاهب و گروه ها که بگردید، هیچ گروهی رو نمیابید غیر از رافضه که حرفهای راست رو تکذیب میکنن، سخنان راست رو تکذیب میکنن و سخنان دروغ رو تصدیق میکنن. فان رؤوس مذهبهم، زیرا که سران مذهب اینها، مذهب کی؟ مذهب روافض، و ائمه الذین ابتدعوه، و همون ائمه‌ای که مثل مجلسی و کلینی و مفید و مضر و جزایری و اینا، و ائمه الذین ابتدعوه و اسسوه، کسانی که این بدعت رافضه‌گری رو ایجاد کردن و این دین باطل رو اساس گذاشتن، پایه گذاشتن، کانو بودند منافقین زنادقه، منافقین زندیق بودن، کسایی که پایه‌گذاران مذهب رافضه‌گری بودن. در اینجا ببینید که کلمه منافقین و زنادقه به کیا گفته شده؟ به علمای شیعه رافضی. کما ذکر ذلک عن غیر واحد من اهل العلم، چنان که این مطلب از
تعداد زیادی از اهل علم روایت شده. بعد میاد میگه و هذا ظاهر لمن تأمله، و این آشکار است برای کسی که در این مورد بیاندیشه، فکر بکنه. به خلاف قول الخوارج، به خلاف سخنان خوارج، فإنه كان عن جهل بتأویل القرآن. یعنی خوارج رؤوسشون منافقین و زنادقه نبودن، دروغ نمی گفتن. یک از صفات روافض خوارج این بود که دروغ نمی گفتن. و مشکلشون چی بود؟ جهلشون در تأویل قرآن بود، چنان که شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمة الله در اینجا ذکر میکنه. و غلو فی تعظیم الذنوب. و مشکل خوارج چی بود؟ که یعنی گناه رو، خیلی گناهی که مثلا سبب کفر نمیشد، سبب خارج شدن از دین نمیشد، اینو خیلی بزرگش میکردن و به سبب این گناه مردم رو تکفیر میکردن. شیخ الاسلام در اینجا میگه که به خلاف خوارج که یعنی دروغ نمیگفتن و مشکلشان جهل در تعویل قرآن بود و غلو در تعظیم، در بزرگداشت گناه رو خیلی براشون بزرگ بود و کسی که گناه میکردن و تکفیر میکردن. و کذالک قول الوعیدیه که گروهی از خوارج هستن، و القدریه کان عن تعظیم الذنوب، مشکل اونام در تعظیم گناه بود، یعنی انسان گناهکار رو تکفیر میکردن. و کذالک قول مرجئه این گونه بودن، کان اصل مقصودهم نفی التکفیر عمن صدق الرسل. مرجئه مشکلشون این بود و به خاطر نفی تکفیر این کار رو کردن، این تعویلای اشتباهی که داشتن. و لهذا، و به همین دلیل، رؤوس المذاهب التي ابتدعوها لم يقل احد انهم زنادقة منافقون. به خاطر همین رؤوس این مذاهب، ببینید که شیخ الاسلام ابن تیمیه میاد خوارج و مرجئه و قدریه و اینها رو میگه که رؤوس مذاهب اینها منافق و زندیق نبودن، به خلاف روافض که در اینجا گفت رؤوس مذهب و ائمة الذين ابتدعوه و اسسوه كانوا منافقین و زنادقه. رؤوس مذهب روافض منافقین و زنادقه بودن، ولکن دیگر مذاهبی که در اینجا ذکر شده رؤوس اینها کسی نگفته که زندیق و منافق بودن. کسی که اینقدر احتیاط میکنه به خوارج و به مرجئه و به قدریه نمیگه که زندیق و منافق، بعد میاد به حنفی و شافعی و مالکی و حنبلی میگه که زندیق و منافق. اما چی کار میشه کرد؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که اگر کسی شرم و حیا نداره هر چی دلش میخواد بکنه. این آخوندا که شرم و حیا ندارن، دروغ گفتن و تهمت زدن هم که براشون عبادته. در اینجا چی میگه؟ ولهذا رؤوس المذاهب التي ابتدعوها لم يقل احد انهم زنادقة منافقون. رؤوس این مذاهبی که ذکر شد کسی نگفته که اونا زندیق و منافق بودن، به خلاف الرافضه، برعکس شیعیان رافضی، فان رؤوسهم كانوا كذلك. برعکس رؤوس این مذاهب، رؤوس رافضه چی بودن؟ زندیق و منافق بودن. بعد اینجا در مورد خوارج و قدریه و جهمیه و اینا میاد میگه، بعد از اون میاد میگه که و اصل المذهب، مثل آیت الله بخونم اینو، و اصل المذهب انما ابتدعوه زنادقة منافقون مرادهم افساد دین الاسلام. این آخوند احمق بی سواد نمیدونه که در اینجا وقتی که الف و لام اومد، این الف و لام عهد است، یعنی برمیگرده به اصل مطلب. اصل مطلب در مورد کیه؟ در مورد رافضیه، در مورد مذهب روافض است، در مورد رؤوس و کسانی که ساختن این مذهب رو که اونا زندیق هستن و منافق هستن. این الف و لام المذهب در اینجا، خب این احمقا که بلد نیستن قرآن بخونن، بلد نیستن یک متن عربی رو درست ترجمه بکنن، شما میخواید که این چیزا رو بلد باشن؟ این قزوینی دروغگو مکار هیلگر در اینجا یک جمله رو گرفت از اینجا و دیگه بله شافعی و مالکی و حنبلی و حنفی و دایه مهربانتر از مادر برای جوانان اهل سنت شد. و در اینجا و اصل المذهب که میگه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه،
برمیگرده به اصل مطلب. اصل مطلب چی است؟ و قال الرافضی که در این صفحه نشون دادیم در اینجا، و یا که در اینجا میگه که و ائمه الذین ابتدعوه و اسسوه کانوا منافقین زنادقه. و اصل المذهب اینجا برمیگرده به اصل مذهب رافضه‌گری، اصل مذهب شیعه اثناعشری. انما ابتدعوا زنادقه منافقون مرادهم افساد دین الاسلام، که اصل مذهب رافضه‌گری رو کسانی که ایجاد کردن زندیقا و منافقین بودن و هدفشون افساد دین اسلام است. این اصل مطلبی است که در کتاب منهاج السنه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله در مورد روافض اومده بود و این آخونده بگیم بی سواد، چون واقعا اگر سواد می داشت و ما قبل و ما بعد این مطلب رو میخوند شاید اینطوری اگر میفهمید، چون سخنان شیخ الاسلام رحمه الله خیلی از سطح این آخونده خیلی بالاست. یعنی اگر این قزوینی 100 سال دیگه هم نان بینمک بخوره در حوزه علمی قم، نمیتونه یک صفحه از کتاب منهاج السنه رو درست حسابی به فارسی ترجمه بکنه. اما هدف چی است؟ هدف دور کردن مسلمانان از اصل دین است. کتاب منهاج السنه شیخ الاسلام ابن تیمیه تو خونه همه کسا که نیست. من همین کلیپ رو که دوستان دادن تعجب کردم. همین کلیپ در بعضی از صفحات تاجیکی، در بعضی از صفحات افغانی گذاشته بودن که بله ببینید که ابن تیمیه چیکار کرده، زندیق و منافق گفته به مذاهب اربعه اهل سنت. این گونه است که اینها در بین اهل سنت اختلاف میندازن. این گونه است که میان مطلبی رو به دروغ ترجمه میکنن، تلبیس میکنن، خیانت میکنن تا یکی از علمای اهل سنت رو بدنام بکنن. من یک مطلبی رو خدمتتون عرض بکنم که واقعا جالب است. در مجموعه فتاوای شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمت الله علیه، فقط یک سرچ کوتاهی اگر بزنید در کتاب مجموعه الفتاوا بزنید، بیش از 400 مورد اتفاق ائمه اربعه اهل سنت رو ایشون در مجموعه فتاوای خودش ذکر میکنه. کسی که اونا رو زندیق و منافق بدون این کارو میکنه؟ ایشون در شرح حدیث نزول شیخ الاسلام ابن تیمیه، اگر این مطلب رو احمد جان اگر که نشون بدی این قسمت رو، در مورد یکی از شبهاتی که مطرح میشه میاد میگه که فهذا لیس فی کتاب الله ولا سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم ولا قاله احد من السلف. این مطلب نه در کتاب الله هست و نه در سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم است و نه هیچ یک از علمای سلف این مطلب رو ذکر کردن. لا من الصحابه، نه از صحابه، ولا من التابعین لهم به احسان، نه کسانی که به نیکی از آنها متابعت کردن، ولا الائمه الاربعه و امثالهم من ائمه المسلمین، و نه امامان چهارگانه یعنی امام شافعی، امام مالک، امام احمد بن حنبل و امام اعظم، و نه از ائمه چهارگانه و نه از مانند آنها از دیگر امامان مسلمین این مطلب ذکر نشده. در مطلب دیگر در مجموعه فتاوا در جلد 7 در صفحه 402 ایشون میگه که من رحمت الله به عباد المسلمین، از رحمت الله به بندگان مسلمانش این است که ان الائمه الذين لهم فی الامه لسان صدق، امامانی که نام نیک در میان امت دارن. اینو کی میگه؟ اینو ابن تیمیه میگه که امامانی که در دین در بین امت نام نیک دارن. حالا این امامان رو معرفی میکنه، مثل مانند الائمه الاربع، مانند امامان چهارگانه. امامان چهارگانه کیا هستن؟ امام احمد است، امام مالک است، امام شافعی است و امام ابو حنیفه است و غیرهم، و غیر از آنها کمالک و ثوری و الاوزاعی و لیث بن سعد و الشافعی و کالشافعی و احمد و اسحاق و ابی عبید و ابی حنیفه و ابی یوسف
و محمد. این دوتا ابی یوسف و امام محمد از شاگردان امام ابو حنیفه هستند. کانوا ینکرون علی اهل الکلام من الجهمیه قولهم فی القرآن والایمان و صفات الرب. و این امامان بزرگوار مانند لیث ابن سعد و شافعی و احمد و اسحاق و ابو عبید و ابو حنیفه و ابو یوسف و محمد مخالف اقوال جهمیه در مسئله قرآن و ایمان و صفات پروردگار بودند. این رأی شیخ الاسلام ابن تیمیه است در مورد امامان اربعه که اونا را از ائمه مسلمین میدونه. و این آخوند زندیق منافق میاد میگه که در این مطلب منظور ابن تیمیه حنفی و شافعی مالکی و حنبلی بوده. همونطوری که ما قبلا در مورد امام بخاری تحدی کرده بودیم و کشتن خودشون رو در این 1 سال گذشته که بیان و اینو جواب بدن، باز هم تحدی میکنیم و من میدونم که خیلی خوششون میاد از این تحدی های شبکه وصال حق، که اگر قزوینی، اگر تو حرامزاده نیستی، اگر تو واقعا پدر و مادر داری، اگر واقعا تو آیت الله و دکتر هستی، اگر تو واقعا عالم علم رجال هستی، بیا و این مطلب را از منهاج السنه نشون بده و جواب ما رو بده. اگه به اندازی یک جو غیرت داری و من میدونم که نداری، اگر میداشتی این گونه وقیحانه دروغ نمیگفتی، بیا این مطلب را از اول تا آخرش بخون و بگو که در کجا گفته فتوا داده ابن تیمیه که ابو حنیفه و شافعی و مالک و احمد بن حنبل اینا زنادقه و منافقون هستن. در کجا گفته؟ هر کیرم دوست داری به نمایندگی از خودت تعیین بکن. از این مخنثایی که دور و برت هستن مانند شریفی و رضوی و نمیدونم مومنزاده و اینا، هر کی رو دوست داری، یهتون برنامه‌هاتون مثل روستایی و نمیدونم بقیه، هر کی رو دوست داری تعیین بکن که جواب اینو بده. چون ما یقین داریم که تو دروغ میگی به خاطر فریب دادن اهل سنت، به خاطر فریب دادن شیعیان. این بود کلیپی که از این آخوند مکار حیله‌گر دوستان تهیه کرده بودن. برمیگردیم به کلیپی خدمتتون نشون بدم و بعد از اون ان شاءالله تماس‌های شما عزیزان رو میگیریم. کلیپ 792 پیامبرانی بعد از پیامبر خاتم. بعد از پخش این کلیپ ان شاءالله در خدمت شما عزیزان خواهیم بود و تماس‌های شما عزیزان رو خواهیم گرفت و صدای گرمتون رو خواهیم شنید. با ما همراه باشید. پیامبرانی بعد از پیامبر خاتم. ما عقیدمون اینه که پیغمبر لا ینطق عن الهوا، نص قرآن. امام هم در این امر با پیغمبر شریکن، ائمه ما. لذا اینجا سلام علیکی که امام زمان روحی لتراب مقدمه الفدا به یک عالم، به یک شیعه، به یک غیر معصوم میدن، این سلام خداست در واقع. سلام علیکی که حضرت حجت به یه نفر میدن، کلمات حضرت حجت کلمات عادی نیست، مثل همون سایر ائمه و مثل پیغمبر اکرم وحیه. ولی خدا هستن دیگه. بله. شیعیان معتقدند که درجه امامان از درجه پیامبران بالاتر است و می‌دانیم که قرآن کریم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را آخرین پیامبران معرفی نموده است. ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. محمد صلی الله علیه و سلم پدر هیچ کس از مردان شما نیست، بلکه فرستاده الله و خاتم پیامبران است و الله بر هر چیزی آگاه است. حال
چگونه ممکن است که بعد از ختم نبوت و قطع وحی آسمان با زمین انسانهایی وجود داشته باشند که نه تنها به آنان وحی می شود بلکه درجه و مقامشان از درجه و مقام انبیای الهی نیز بالاتر است؟ اگر به امام وحی می شود و درجه‌ای بالاتر از پیامبران دارد، پس ختم نبوت چه معنایی پیدا می کند و چه اهمیتی خواهد داشت؟ برای بینندگان عزیز گرامی، کلیپ رو که دوستان فرستاده، البته این رو بهتون بگم که از نظر اهل سنت عموم مسلمانان کسی رو که زنده است جهنمی قلمداد کردن و به جهنم فرستادن درست نیست. هدایت به دست الله سبحانه و تعالی است. شاید که روزی هدایت بشه قبل از اینکه از دنیا بره. انسان چی میدونه، شاید یک روز قبل از وفاتش خدا هدایتش بده. اما جهت تفریح و اینکه من زیاد صحبت کردم، بیشتر از 1 ساعت تقریبا، این کلیپ رو با هم میبینیم و بعد از اون ان شاءالله تماس‌های شما عزیزان رو میگیریم. در اثنای پخش این کلیپ شماره تلفن‌های برنامه زیرنویس میشه. سید علی اوی سید علی، ناقلاب دیشب چند بستدی که اینجوری خرخواب شدی؟ ای چته وحشی؟ ای تبسی؟ خیلی ناکسی؟ یزید تو گفتن مردی که؟ خب مردم دیگه، مگه این آتیشا رو نمیبینی؟ از جهنم دارم باهات حرف میزنم. ببین اینجا خیلی جای خفنیه، همه منتظرن تو زودتر بیای بابا تو در بیارن. جان تبسی برو اونجا یه کاری بکن پرونده من گم و گور شه. برو به امام بگو پارتی بازی کنه، یه جای خوب واسه من ردیف کنید. ببین عباس، من جسم ناقصی دارم تا به تحمل آتیش و این حرفا رو ندارم ها. امام خره کیه بابا؟ اون خودش تو طبقه 7 مثل دونر کباب داره قر میخوره. ببین پرونده تو یه صفحه 2 صفحه نیست که بشه گم و گورش کرد. برگای پرونده تو از تعداد اسکناسای من تو اون دنیا بیشتره. راستی تبسی، پول مولا رو چیکار کردی؟ آستان قدس و اون همه زمین و معدن زغال سنگ و کارخونه و پروژه و اینا چیزی تونستی ما خودت ببری؟ مردی که ازگل میخوای دل منو بسوزونی؟ من نعل اینامو نتونستم با خودم بیارم. تسبیح شامخصودم تو کفن جا موند، بعد تو میگی معدن زغال سنگ تبس؟ مثل که هنوز نپریده ها، نشه هنوز. دوروبر دیگه کیا هستن؟ همه اراذل و اوباش نظام هستن، از مهدوی کنی گرفته تا بهشتی و مشکینی. پاسدارای ترکیدت تو سوریه هم که گله گله دارن میان اینجا، جا رو برای ما اساسی تنگ کردن. ببین عباس، من زودتر قراره بیام اونجا یا اکبر؟ والا اسما رو که اعلام نمی کنن، اما بچه ها دارن تو طبقه 7 کنار امام یه سویت 2 خوابه میزنن. این 2 خوابه خودش معنی داره دیگه، نه؟ ای توف تو روح تو اون امام، برو بذار کپه مرگمو بذارم. سید علی، اینجا همه پاسدارا شب دم میگیرن، سینه میزنن، میگن سید علی تو باید بیایی. مجتبی بیا منو از دست این عمو جغد شاخدار نجات بده بابا. عجب داستانی. ببین مرجع تقلید شیعیان خارج از کشور که نشدی، بیا اینجا شاید کردیمت مرجع تقلید اهل جهنم. بله، این هم کلیپی بود که یکی از دوستان فرستاده بود و پخش کردیم خدمت شما عزیزان. میریم سراغ تماس‌های شما بزرگواران و دلگفته‌هاتون در مورد کلیپ هایی که پخش شد در برنامه امشب. بله، سلام علیکم، بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد عزیز بزرگوار، کیف حالت؟ الحمدلله، شما خوبید؟
الحمدلله. از برنامه خوبتون بسیار تشکر میکنم. فقط همین رو قید کرده بودم که پیشتر همه در وظیفه‌های بلندی که در ایران بودن با ایتالیا حتمی مادر امام زمانشان رو زیارت کنی رفته گردن. درست. بعد استاد جان بعد برنامه میخواستم با شما صحبت کنم. انشالله اگر فرصت بود انشالله در خدمتتون خواهم بود. تشکر از شما. زنده باشید. بله سلام علیکم بفرمایید. آقای انصاری. علیکم السلام و رحمت الله. آقای انصاری نسبت به این میشه خودتون رو معرفی کنید از کجا زنگ میزنید؟ من از خوزستان تماس میگیرم. احمد هستم. آقا احمد از خوزستان بفرمایید. ابن تیمیه خودش خیلی مطالب دروغی تو کتاباش گفته که اگر شما اجازه بدی من یک 8 تا رو برات بگم، حداقل یکی رو برات بگم که بدونی که دروغو کیه. آقای محترم قبلا هم اینجا گوش کن برادر عزیز، قبلا هم اینجا شماها و امثال شماها زیاد تماس گرفتید، میرید همین چیزایی که تو این شبکه‌ها گفته میشه مثل همین دروغ. الان این رو یکی از بزرگترین آیات اعظام شما که شبکه هم داره و شیخ مفید زمان هم هست و در علم رجال هم اگر 2 تا باشه یکی شیشون است. شما ببینید که با چه وقاحتی میاد دروغ میگه. شما میرید همین مطالب رو از این شبکه‌ها میشنوید. آقای محترم الان آقای محترم گوش کن، سر صدا نکن دوست عزیز، سر صدا نکن. الان شما آقای محترم الان به نظر شما در اینجا قزوینی راست گفت یا دروغ گفت؟ من باید برم نگاه کنم. برو نگاه کن. الان به جا گوش کن. الان شما که این همه منهاج السنه شناس هستید و ابن تیمیه شناس هستید، همین الان جلوی دوربین من شما با بینندگان عزیز شاهد خواهیم بود که شما منهاج السنه رو باز خواهید کرد، جلد 6 صفحه 303 در رفرنس دادن و آدرس دادن که شما دیگه ماهرید مثل قزوینی. الان آقای محترم گوش کن. الان برو همینجا باز بکن، همین الان باز بکن. تو نرم افزار میخوای باز بکنی، تو کتاب میخوای باز بکنی، باز بکن و همینجا بخون جلوی بینندگان که ثابت بشه دروغگو کیه. بسم الله. باشه اجازه بده. باشه میگم برم تحقیق میکنم. همین الان باشه همین الان دروغ ابن تیمیه رو برات. نه خیر، همین مطلب همه مطالبی که شما میخواهید ارائه بدید مثل اینه، نه کمتر و نه بیشتر. الان این جلوی من این کتاب منهاج السنه هست در کامپیوتر، من باز میکنم. شما این مطلب رو از اول تا آخر بخون، بگو که قزوینی راست گفته یا دروغ. خوبه؟ میگه از چی میترسی نمیذاری من حرف بزنم؟ آقای محترم شما دارید میترسید، من از چی بترسم؟ من بزرگتر از تو، گنده تر از تو صدا و تصویرش رو نشون دادم، در اینجا دروغش هم گفتم، تحدی هم کردم. اگر مردانگی دارن، اگر گفتم حرامزاده نیستن، بیان زنگ بزنن از خودشون دفاع بکنن. شما الان به عنوان کسی که میخوای بر علیه شیخ الاسلام ابن تیمیه صحبت بکنی و اگر علم داری، منطق داری، که بعد این صفحه رو من بیارم بخونی ازش. اما اینکه اگر علم و منطق نداری، رفتی تو این شبکه‌ها چیزایی رو شنیدی میخوای که اینجا بازگو بکنی، من این اجازه رو بهت نمیدم. الان این صفحه رو باز میکنم، 2 صفحه هم بیشتر نیست، از اول تا آخر بخون، برای بینندگان ترجمه کن، بعد نتیجه گیری بکن که آیا قزوینی راست میگه یا دروغ میگه. خوبه؟ آیا انصاری قبوله یا نه؟ قبوله یا نه؟ باشه به کتابای تو و نرم افزارهای تو اعتماد نیست. آقای محترم، آقا احمد سر صدا نکن برادر عزیز، سر صدا نکن. تن میگیری، فشار خون میگیری، سر صدا نکن. من الان این 2 صفحه رو جلوی دوربین باز میکنم، جناب شما بخون و برای بینندگان ترجمه بکن و برای من بگو که آیا قزوینی راست گفته یا دروغ. خوبه؟ باشه. خب بذار روایت بخونم با هم بخونیم. بسم الله. این روایت احمد جان نشون بده. بسم الله بخون. احمد جان نشون بده. احمد جان نشون بده که ایشون بخونه. بسم الله بخون. آقای انصاری من نه به تو اعتماد دارم نه به کتابا اعتماد دارم، من باید خدا نگه دارد. برو همین الان احمد جان شماره‌اش یادداشت بکن. همین الان برو
این جلد 6 صفحه 303 همون جایی که قزوینی نشون داد همونجا رو بیار بخون، نتیجه گیری بکن. بعد از اون من جلوی میلیون ها بیننده قول میدم که تو گفتی 10 تا دروغ، 100 تا دروغ اگر داری پخش بکن، من تک تکش رو جواب میدم اگر شما راستگو هستید. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشین، فعلا کن. سلامت باشید. قربان شما، خیلی ممنون جناب انصاری بزرگوار. شما خوبه؟ زنده باشید. سلامت باشید. قربان شما، سلامت باشین. سلام به بیننده‌های محترمتون، احمد آقای عزیز، دستاندرکارای شبکه، همه سلامت باشید. خدمتتون عرض کنم این احمد آقا که زنگ زدن از احمد آقا بودن دیگه در بله بله. این که خب وقتی دو تا از بزرگان علم جان که یک آیت الله قزوینی اینجور با وقاحت جلو دوربین میاد دروغ میگه، خب این چی داره که بگه که زنگ میزنه وقت برای من میگیره؟ من به همه شبکان زنگ میزنه جناب آقای انصاری، اینا هیچ چی برای گفتن ندارن. خدا شاهد ما اینجا داریم زندگی میکنیم، شما نمیدونی چه خبره. یا اصلا دین ندارن، یک عده هم به خاطر مثلا فرض بفرمایید فردا افتاد مرد پیر پاتالا به اصطلاح، درست، میری مسجد 30-40 تا هستن پیر پاتال دم مرگه که مثلا میان پای تابوتشونو بگیرن، یک همچین حالت متوجه این. بله. دینی نمونده آقای چیز. اینا یعنی واقعا وقیحن، درست، واقعا وقیحن. بعدش هم حضرت علی میفرمایه که نگید برید جهنم. آقا اینا رو اصلا محال ممکنه خدا هدایت کنه. من که فکر کنم از محالاته، چون دل اینا سیاه اصلا، دل اینا سیاهه. خب اون دلی که سیاهه، دلی که تاریکه، اونجور میاد درو میگه آخه میگه اقیانوس شیعه اقیانوس سنی، معدن شیعه معدن سنی. آخر اینا چی این خزعبلات میگن؟ آخه بابا ما خدا شاهد اونقدر ائمه رو دوست دارم، اونقدر یعنی باید دوست داشته باشیم. تمام اهل سنت اینجور هستن. درست. اینا با این خزعبلات چی رو میخوان ثابت کنن آخه؟ بعد میگه در یمن کشتن، آخه در یمن 6-7-8 هزار مردی که تو خجالت میشید تو سوریه 500-600 هزار نفر کشتین، 8 میلیون آواره کردین، که حیا نمیکنی، شرم نمیکنی. عراق چه روزگاری انداختین. آخه شما وقاحت رو میبینین جناب آقای انصاری، تو رو خدا میبینین؟ بله. آدم به خدا دلش درد میگیره. اینا یک ذره فقط یه سر سوزن، اگه اینا شرم، حیا، غیرت، مردانگی، وجدان، شرف، هیچ کدوم از اینا رو اگه یک ذره داشته باشن این حرفا رو اصلا نمیزنن. درست. آخه دروغ به این بزرگی همه هم دنیا کرده. مگه ابن تیمیه من میبینم چند وقت گیر دادن بی بنده خدا رحمتش کنه انشالله. ایشون اومده در رد اون یارو هلیه یه سری عراجیب نوشته همه هم با آیات قرآن استدلال کرده ایشون که. درست. خب این چی داره برای گفتن؟ وقتی این احمد آقا زنگ میزنه، وقتی بابا داره ادعا میکنه من از 2 تا اگه رجال دارن یکیش منم. آقای دکتر قزوینی، آقا قربون برم احمد آقا تو چی میخوای برادر من؟ تو نمیبینی گنده تر از این نداری؟ خودش داره میگه با حرف خودش. حالا ما که سفورم از این بهتره. من افتخار میکنم اگه سفورم بودم یه وقت توی نشه به برادران رو رفتگرمون. کی میخواد آخر این همین احمدی همین به شبکه شما زنگ میزنه به اونا کی زنگ؟ آخه تو چی میگی؟ آخه جیجوک من میخوام بیادبی هم نکنم، خدا شاهد اعصاب آدم خراب میکنن اینا. آخه چی میخوان؟ شما قرآن رو به دروغ تفسیر میکنید. شما آخه هم تفسیر به قول شما تفسیر اینه. اصلا قرآن اگه تفسیری میخواد خود پیغمبر میگفتن بابا ائمه خودشون یه تفسیر مینوشتن، این همه بزرگان دین بودن مینوشتن. درست. قرآن اگه تفسیر میخواست مینوشتن. برش همون تفسیری که همین آیت الله شیعه نوشتن چرا قبول نمیکنن؟ چرا میایین دروغ میگین؟ همین آیت الله طباطبایی آقا ذیل آیه واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا توضیح میده، میگه بابا چرا قلوب میکنید؟ چرا دروغ میگید؟ چرا میگید اینا یعنی ائمه؟ این قرآن رو داره میگه، این داره کتاب الله رو میگه. شما وقتی کتاب خودمون داره اینجوری میگه، اینا چی میخوان از ابن تیمیه؟ انا
تفسیر المیزان مولانا آیت الله طباطبایی ذیل آیه دائما بعد تصمیم الله سوره مائده فکر کنم، نمیدونم درست میگم یا نه، الان حسابمونم خراب کردین آقای احمد آقا، اسمش هم احمد لعنتی. احمد آقای ما رو سلام برسونید. علیکم السلام. زنده باشید. علیکم سلام و رحمت الله. همه رو سلام برسونید آقا. هم ریخش باشید. زنده باشید. سلامت باشید. التماس دارم. الله مطالبتون. خدا حافظتون. خدا نگهدار. خدا نگهدار. ما به مخالفین گفتیم که روش این برنامه این است: اول در مورد یکی از کلیپ ها رو انتخاب بکنن، صحبت بکنن و شمایی که ادعا میکنی که من دروغ های ابن تیمیه رو میخوام که افشا بکنم، بیا مردونه این متن رو من برات میارم، بخون از اول تا آخر. تو میری کنار تلویزیون میشینی، از زبان قزوینی چیزی رو میشنوی، رو ورق مینویسی، می اینجا به ما زنگ میزنی. مثل همین ما قبلا هم دروغ های اینها رو و تلویث ها و خیانت هاشون رو نشون دادیم. بیا مردونه این 2 صفحه رو ترجمه بکن و نتیجه گیری بکن با صداقت و عدالت. بعد از اون من اجازه میدم که هر چی میخوای بگو. برای سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم بفرمایید. الو سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. آیا انصاری؟ بله بفرمایید. خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ فرهاد هستم از مشهد. آقا فرهاد بفرمایید. آیا انصاری شما توی یکی از خودتون در مورد ابن تیمیه به صراحتاً گفتین ایشون اشتباه کرده. بله. برنامه‌ای بود پخش شده بود، فکر کنم آقا احمد زنگ زدن، سوالی از شما پرسیدن، در نرم افزار سرچ کردین؟ بله سرچ کردیم. در 10-12 مورد ایشون فرموده که در صحیح، در یکی اومده که در صحیحین، یعنی امکان داره که از نساخ باشه و امکان داره که اشتباه کرده باشه. ما قائل به معصومیت علمامون نیستیم. حتی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه، عمر فاروق، عثمان ذوالنورین، علی مرتضی، بزرگان صحابه اشتباه کردن چون معصوم نبودن. قائل به معصومیت کسی نیستیم. اما اینکه طرف بیاد اینگونه وقیحانه دروغ بگه، مثل آقای قزوینی که من کلیپشو خدمتتون پخش کردم و از کتاب منهاج السنه نشون دادم، این دیگه طبعا فرق میکنه با اون. آقا فرهاد قطع کردن. برای سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم. سلام ساری عزیز. علیکم السلام و رحمت الله. وقت شما بخیر. عبدالوهاب هستم استاد عزیز. بفرمایید برادر عزیز. با تشکر از برنامه خوب شما استاد عزیز. من برای این قزوینی متاسفم. این زمانی که برنامه داره میاره از کتاب‌های اهل سنت، نشون میده که اهل سنت اینجور گفتن، اهل سنت اینجور گفتن، ولی که اینجا برنامه شما رو نگاه میکنیم واقعا متوجه میشین که چقدر این آدم کذاب از استاد عزیز و اصلا از دروغای خود دست بر نمیداره استاد. درست. با تشکر از برنامه خوب شما استاد عزیز. تشکر از شما برادر سلام محترم. برسون. زنده باشید. دوستان عزیز. الله مطلبستون کنه. خدا نگهدار. برای سلام علیکم بفرمایید. برای سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. ممنونم جناب استاد محمد آقای انصاری. آقای رضایی. برای حال شریف چطوره؟ زنده باشید، سلامت باشید. متشکرم استاد. استاد نمیدونم حالا دیگه شما نسبت به ما چه چیز کنم، از اون روافض دروغگو میبینید یا میخواید به میدون بدید تا یه دروغ ازم بگیر یا بعد دوستان یک کمی صدا رو تقویت بکنن در استودیو. الو. بله الان صداتون خوب شد آقای رضایی. ببینید ما اینجا چند تا کلیپ پخش کردیم و همچنین در مورد مادر امام زمان یک کلیپی پخش شد و اینکه قبر ایشون فعلا در واتیکان است
و همچنین دروغگوی معروف هم آقای قزوینی که دیگه از اون دروغگوهایی است که دیگه شما میشناسید و ما هم میشناسیم و حتی خودش هم میدونه که دروغ میگه، اما دیگه چاره‌ای نیست، مأموره و معذور. بله، محضر مبارکتون بگم که جناب استاد، حالا اون که موضوع اون آقای واتیکان و اون شیخ رو که من این متکلم وحده است و خبر واحد است و من این مسئله که ایشون میگه تا حالا نشنیده بودم و برای اولین بارم از شبکه شما شنیدم، یعنی بازپخش برای کلیپش رو دیدم. اما آنچه که در مورد اون کلیپ اولمون گذاشتید، اگر این رو از افسانه های شیعی ساختید باید بر مبنای همون افسانه ها باشد و اگر اعمال سلیقه درش کردید و یه سناریوست با هم بررسی کنیم، بعضی جاهاش به نظر میاد جناب آقای محمد آقا اینجا سناریو باشد. اگر از همون اول شروع کنیم، اول میگه که اول کلیم میگه دخترکی زیباروی رومی خواب دید. بله. چه کسی خواب دید این رو نمیگید، به چه توسطی خواب دید، چگونه خواب دید نمیگید. بعد خواب دید رو به عقد در آوردن، چه کسی عقدش کرد، اینا حذف شده، اینا رو نمیگید. بله. معذرتون عرض کنم که اگر چنانچه قرار باشد ما این داستان بر این مبنا پیشرفت است که همطور که خدای متعال میفرماد انا خلقنا الذکر و انا له لحافظون، قرآن رو میفرماد من حفظ میکنم، خدای متعال که فقط در حفظ کردن که فقط قرآن رو حفظ میکند، که این هم یکی از اون محفوظه هایی بوده که قرار بوده خدای متعال اون که بر مبنای اعتقادات ماست از روم تا برسد به دست امام عسکری تحت این شرایط ایشون حفظ بشد تحت اراده حق تعالی و قدرت لایزال خدای متعال جل و علا. حالا این کجاش آقای رضایی، یعنی آقای رضایی، آنچه که شما فرمودید ما از پیش خودمون نیوردیم. کتاب حق الیقین آقای مجلسی، این صفحه رو نشون بده احمد جان. این کتاب حق الیقین علامه محمد باقر مجلسی است، صاحب کتاب بهارالانوار و کتاب مرآت العقول که بر شرحی است بر کتاب کافی. شما که دیگه طبعا ایشون رو میشناسید. اینم شناسنامه کتاب و در ایران هم چاپ شده، نه داعش چاپ کرده نه وهابیا. البته من اینجا چون مطلب این کتاب اصلش به فارسی نوشته ایشون، مطلبی که ما میخواییم در موردش صحبت بکنیم قضیه این که ایشون داد میزد که پرده عفت هم دریده شد، این حرفایی که ما زدیم کلا از اینجاست. ایشون بشر بن سلیمان میگه که من ملیکه دختر یشوعا فرزند قیصر پادشاه رومم و مادرم از فرزندان شمعون ابن همون از صفا وصی حضرت عیسی. یه خوابی که دیده و کلیسا چطور میخواستن اینو به ازدواج کسی دیگه بیارن، کلیسا خراب میشد و در خواب میبینه و که کسانی میان به خواستگاری ایشون و کلن همه مطالبی که ما ذکر کردیم. تشکر میکنم احمد جان. در این صفحه و در صفحه 278 اینجا و در مورد سندش هم اینجا گفته که دو شیخ بزرگوار، چون علامه مجلسی شما از رجالیون شیعه است، از هم رجالی است و هم محدث است و اون اصلا ایشون اومده کتاب کافی رو تصحیح و تضعیف کرده. ایشون میاد میگه که دو شیخ بزرگوار، شیخ محمد ابن بابوی قمی و شیخ توسی. وقتی که ما در شروع گفتیم که در افسانه های محمد ابن بابوی قمی و شیخ توسی و علامه مجلسی، ایشون اینجا آورده در کتاب های غیبت به سند معتبر از بشر ابن سلیمان برده فروش تا اینجا که این مطلب رو میگه که ایشون داد میزد که وای پرده عفت هم دریده شد. یعنی ما هیچ چیز از پیش خودمون نیوردیم و اینو تحدی میکنم که ما مطلبی رو از پیش خودمون آورده باشیم، هانچه که است از کتاب حق الیقین. و در مورد این که هیچ کنیزی که به دست برده فروش ها برسه سالم نمیمونه، در این مورد هم سندمون از کتاب الاصول من الکافی است. احمد جان نشان بده در صفحه 477 جلد 1. در اینجا از امام ابی جعفر محمد باقر میگه که وقتی که ایشون رو کنیزکی رو آوردن پیش ایشون که میخواست باش ازدواج بکنه، گفتن اخبرنی عنکی ابکرون انت ام سیب، تو باکر هستی یا که نه ازدواج کردی؟ قالت بکر، گفت که نه من باکر هستم. قال و کیف ولا یقع فی اید النخاسین شیء الا افسدو،
در دست برده فروشا چیزی نمیفته مگر اینکه کارشو خراب میکنن. اینجا شما دو گزینه بیشتر ندارید، یا امام ابو جعفر محمد باقر علیه السلام به اصطلاح تکذیب بکنید، یا که آنچه که ملیکا خانوم در بازار برده فروشای بغداد میگفت که پرده عفتش دریده شده. اصلا پرده عفت دریده شدن به زبان فارسی وقتی که یک زن بگه پرده عفتش دریده شده یعنی چی؟ بله جناب آقای انصاری، جانم، به محضر شریفتون بگم که شما خود کلیپ نمیدونم بس که 10-12 دقیقه باشه که اول برنامه پخش کردید. بله. خودتون هم امشب فرمودید که برنامه اولتون طریقه گفتارتون از 1 ساعت هم متجاوز شد، یعنی شما صحبت‌های اولیه رو کردید. اگر به من اجازه بدید من در صورت چند دقیقه 2-3 دقیقه 3-4 دقیقه این بیوگرافی این مسئله رو بگم، بعد وقت شما روش اظهار نظر کنید کجاش، وقت من به شما میگم کجاش اینجا اعمال سلیقه شخصی شده است و شده سناریو. ببین ایشون در روم در همون جایی که بوده است خواب می‌بیند حضرت فاطمه را، که ایشون حضرت دختر پیغمبر رو در خواب می‌بیند که ایشون دعوتش میکند به اسلام و میگه تو قرار عروس پسر من بشوی. درست. و در ادامه خوابشون هم میگه که بعد که برای بشر ابن سلیمان میگه و میگه من بعد خواب دیدم که پیغمبر خاتم با علی ابن ابی طالب با حضرت زهرا اومدن و من را به عقد پسرشون در آوردن در روم در خواب. و از اون به بعد آقای رضایی خواهش میکنم وقت برنامه رو نگیرید. ما گفتیم که ایشون در خواب دید که به عقد یک انسان بزرگوار در اومده، یعنی همین حکایتی رو که شما میفرمایید ما در یک جمله خلاصش کردیم، نه توهین کردیم نه اهانت کردیم. من ببینید الان در یک جای امام باقر میگه که هر کنیزی که به دست برده فروشا افتاد کارشو خراب میکنن. در اونجا هم این مطلب در کتاب کافی اومده و کتاب کافی رو که دیگه شما قبول دارید دیگه، بعد از قرآن صحیح‌ترین کتابتون هست. بله. بعد این داستان مفصل در کتاب حق الیقین اومده و از زبان خود ملیکا خانوم میگه که پرده عفت ایشون دریده شده، یعنی پرده عفت یک زن. جانم ببینید شما اصلا تحمل ندارید، من 30 ثانیه هم مطلب نگفتم. ببینید امام باقر که فرموده است هر اسیری که به دست برده فروشا اسیر شد عواقب شومی دارد. از زمان امام باقر تا زمان حضرت عسکری بیش از 150 سال فاصله زمانی است که این چیزا عوض می شود. یعنی وقت برده فروشای زمان امام حسن عسکری خیلی آدمای خوب شده بودن؟ نه اینا نمیخوام بگم. بعدم وقتی هر استثناءاتی هست ما معتقدیم که وقتی ام المؤمنین عایشه به دست اون مرد یک لحظه فعلا قضیه ملیکا خانوم است. ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، این قضیه رو بذارید کنار. فعلا قضیه ملیکا خانوم است. آقای محترم اگر میخواهید که من با ادب و اخلاق باهاتون صحبت بکنم، خواهشاً از حدتون تجاوز نکنید و در چارچوب موضوع صحبت بکنید. الان این ملیکا خانم با این وضعیتی که ما در کلیپ گفتیم و چیزی هم خارج از سناریوی آقای مجلسی و غیره نگفتیم، هر چی که ایشون گفته همین چیزا رو گفتیم. من تحدی میکنم هیچ مطلب اضافی نگفتیم. آقای محترم، من الان این ازدواج عجیب و غریب، اومدن از روم رسیدن به اینجا، حرف امام محمد باقر و چطور ایشون دوباره برگشته به روم و در واتیکان دفن شده، این معما رو میشه شما حل بکنید؟ الان براتون میگم. جناب آقای انصاری، من اگر به عنوان یک مسلمان معتقد باشم که خدای متعال به قدرت کاملی خودش نوامیس پیامبران را حفظ میکند، آیا این مشکلی سر خللی سر اعتقاد من؟ شماها به ناموس پیامبر صلی الله علیه و سلم علی ابن ابراهیم قمی، استاد و به اصطلاح کسی که نقل روایت میکنه به کلینی در کتابش به صراحت ام المؤمنین عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها، صدیقه بنت صدیق که الله سبحانه و تعالی در پاکی و طهارتش آیات سوره نور رو نازل کرده، متهم به زنا میکنه. من الان عقیده خودم رو دارم میگم.
آقا شما کی هستید؟ آقای رضایی، آقای رضایی شما سر پیاز، ته پیاز، وسط پیاز، شما چی کاره اید؟ این اعتقاد علمای شما هست. علمای ما چی گفتن جناب آقای خویی میگه همه روایات تفسیر قمی صحیح است. شما خویی هستید. علمای ما در مورد ام المؤمنین چی گفتن جناب آقای انصاری؟ متهم علیاذ بالله همسر رسول الله صلی الله علیه و سلم رو متهم به 1001 تهمت میکنید. الان که حرف مادر امام زمانتون شده، یک داستان خیالی و دروغین در اینجا غیرتتون گل کرده. میگه الله سبحانه و تعالی حفظ میکنه. الله سبحانه و تعالی رسول محبوبش رو، ناموسش رو حفظ نکرد، ناموس امام زمان شما رو حفظ کرد. عجب تناقضی. وقتی که برخلاف قرآن بگن که ما ازشون نمیپذیریم جناب آقای انصاری، که هر کسی بگه اگر قرآن پشتوانه مطلبی نشد که ما نمیپذیریم جناب آقای انصاری. خب همین قضیه امام زمان شما و قضیه مادرش و قضیه ملیکا خانم، اینا در کجای قرآن اومده؟ در کجای حدیث اومده؟ الان براتون میگم، قرار نیست در قرآن بیاد. اتفاقی است که افتاده است. شما بر افتاده دارید اشکال میکنید یا بر نیفتاده. اگر بر اتفاقی است که نیفتاده است پس چرا اشکال میکنید؟ اگر بر اتفاقی است که به وقوع پیوسته است پس اجازه بده ما مطالبمون رو بگیم. خیلی کوتاه در یک دقیقه آقای رضایی در یک دقیقه مطالبتون رو جمع بندی کنید. بینندگان زیادی پشت خط هستن، بفرمایید. پرده عفتم دریده شد. من که میگم یه سناریوست و شما به صورت سناریو تنظیمش کردید. شما میگید در روم ایشون خودش انداخت دست جنگیا و اسیر جنگی شد. پس این فاصله زمانی تا اینجا که بغداد رو پل بغداد اینجا گفت وای پرده عفتم دریده شد، با اینکه اول کلیپتون هم میگید که حالا در این قسمت هم دست سربازا بود، پس چرا اونجا ازش چیزی نقل نشده؟ یه دفعه اینجا پرده عفت دریده شد و این پرده عفت دریده شد به این معناست که یک زن نجیبه وقتی در معرض دید، اینها قانونشون این بود وقتی میخواستن برن اسیر رو ببینن دست میزدن، بی‌تعدی میکردن. اینا طبق قانون برده‌خری رفتن طرف ایشون، دست درازی کردن، دست نرسیده فریادش بلند شد و این از نشانه‌هایی بود که امام عسکری به حضرت بشر ابن سلیمان، که بشر ابن سلیمان در نزد امام عسکری به منزله سلمان بود در نزد رسول الله، از نواده‌های ابو ایوب انصاری است. حضرت فرمود به اینجا نشونش اینه که وقتی تو زمانی که میرسی این فریادش میذاره وای پرده عفتم دریده شد. یعنی دروغ میگفته؟ یعنی ملیکا دروغ میگفته که پرده عفتش دریده شد؟ پرده عفت دریده شد یعنی چه شو؟ یعنی میخواد پرده بکارت کاری بوده که خودش کرده. حالا کاری بوده که خودش کرده، خودش اسیر. یعنی هیچ راهی آقای محترم هیچ راهی پیدا نکرد ملیکا خانم غیر از اینکه خودش رو اسیر بکنه، کنیز بکنه تو این شبها و روزها، تو این سامرا و بغداد، تو خونه برده فروشا، تو کلبه‌های اینا شب و روز بگذرانه، یک لباس حریر کندن بر تنش باشه. یعنی چه توهین‌هایی است که دارید میکنید به ائمه اهل بیت؟ از خدا بترسید آقای رضایی. بابا جان یک جمله خلاصه بگید که بابا این داستان دروغه. بگید دروغه. چرا بگیم دروغه جناب آقای انصاری؟ چون که مجلسی دروغگوه. همش معجزه است. چون که مجلسی دروغگوه. از اجازه حق است. چرا بگیم دروغ است؟ اون وقتی آقای محترم، آقای رضایی همین مجلسی در کتاب بهارالانوار میگه که این ملیکا خانم که اومد خونه در یک شب حامله شد، سر شب حامله شد، صبحم عذران بچه به دنیا آورد. اینم قبول میکنید؟ خب ببینید همون حضرت عسکری وقتی حکیم گفت من درش آثار وضع حمل نمیبینم، فرمود عمه جان مسئله مادر موساست، چرا اینو شما در کلیپ نگفتید؟ در صورتی که خودت عین روایت هست در کتاب ما هستین که امام عسکری فرمان مسئله یوکابد است. مادر حضرت موسی تا لحظه حملش مگر آثاری درش در کجا گفته مادر حضرت موسی؟ در مادر رسول الله صلی الله علیه و سلم رسول الله را عذران به دنیا آوردن، در کجا گفته؟ حضرت علی عذران به دنیا آمده، در کجا گفته؟ شما منظورت مسئله ران را مثلا میپرسید یا مسئله این که بابا جان من میخوام بگم این داستان سراپا دروغه. آقای محترم من میگم این داستان سراپا دروغه. در همین حق الیقین چند صفحه بعدش ببینید داستان تولد ایشون مفصل در اینجا ذکر شده که یک شبه حامله شد، عذران به دنیا آمد، عذران هم که افتاد مستقیما چارزانو نشست و سر به سجده گذاشت و بچه گنده بود، گفت اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان علی ولی الله و نمیدونم از این خزعبلاتی که شما در کتاباتون گفتید. آقای محترم
اگر آنطوری که از زبان امام حسن عسکری روایت کردید که گفتن که ما از رحم به دنیا نمییم به خاطر اینکه با کثافت‌ها آغشته نشیم، چرا رسول الله صلی الله علیه و سلم از ران به دنیا نیامدن؟ چه سیدنا علی رضی الله تعالی عنه از ران به دنیا نیامدن؟ اولا که حضرت عسکری فرمودن مسئلهش مسئله یوکابد است. بعدم در مسئله تولد حتی حکیم خاتون کیفیت وضع حمل نرجس را ندید. خب تعجب ببینید جای تعجب همینه آقای محترم. در همین بهار الانوار میگه که اوشی یک شبه حامله شدن از رانم به دنیا آوردن. حالا چه نیازی است که این همه به مردم دروغ بگن به خاطر اینکه یک معجزه یک چیز دروغی رو ثابت بکنن؟ یعنی یک دروغی به نام امام زمان ساختن، 100 تا دروغ دیگه باش بچسبونن که تا اینو ثابت کنن. مگر عیسی حضرت مریم مگه سر شب آبستن نشون هم وقت نمزایید؟ نه، کی گفته؟ در کجای قرآن اومده؟ مگر حضرت مریم در کجای قرآن اومده؟ در کجای قرآن اومده؟ خیر طبیعی مثل یک آدم به دنیا آورد بچه شد. در این جای قرآن نگفته که یک شب حامله شد و از رانم به دنیا آورد. هیچ جا نگفته. حضرت ران نه، ولی مریم با فوت جبرائیل. تشکر میکنم آقای رضایی برادر عزیز و بزرگوار. هرگاه که مطالب جامع و مفید داشتید زنگ بزنید، ان شاءالله من با سعه صدر در خدمت شما خواهم بود. تشکر از شما. ممنونم، زنده باشید ان شاءالله. بله سلام علیکم، بفرمایید. بله بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. آقای انصاری خوبی؟ سالمی؟ سلامت باشید. تشکر از شما. آقای انصاری شناختی شیخ احمد هستم از ایران زنید. برادر بزرگوار شیخ احمد، بفرمایید در خدمت شما هستم. آقای انصاری یک سوال داشتم. بفرمایید، اگر در رابطه با موضوعاتی که در برنامه مطرح شده است بفرمایید. در مورد این موضوع که نیست ولی خب به این موضوع رفت داره. در مورد شما در مورد پیرانوپیر صاحب شنیدید؟ در مورد کی؟ که در افغانستان پیرانوپیر صاحب که بهش میگن در افغانستان زیادی توسل میکنن. آها. میگه زیارتش در پاکستان هست. درست. باشه در این مورد صحبت میکنیم برادر عزیز. تشکر از شما. اینا میگن که دریای پاکستان خب میدونید سمندر بهش میگن که بندر داره با کراچی. درست. میگه این دریا رو جمع کرده گذاشته تو یکی کوزه یا کچکول چی میگن بهش این ملنگی ها دارن هم. درست. درست. جمع کرده تو اینو ازش رول گرفته که از اینجا سر و صدا نکنه و فلان نکنه، به خاطر این آروم گرفته. درست. باشه در این مورد صحبت میکنیم انشالله. بله. یکی هم در مورد زیارت شاکیک بابا رو که شنیدید همه میگن در کراچی هست. باشه در مورد این زیارت ها صحبت میکنیم. میرن بله میگه در اینجا میرن اینا جراحی میشن و جای زخم جراحیش هم معلومه پیدا است. درست. میخواستم بدونم این واقعیت داره یا نه. درست. باشه چشم در این مورد صحبت میکنیم انشالله. تشکر از شما. آقای انصاری ما منتظر 4-5 نفر منتظر همین سوال است. بسیار خوب. تشکر از شما. ممنون. متشکرم. زنده باشید. خدا نگهدارتون. ببینید اکثر این زیارت هایی که در پاکستان، چون بیشتر این خرافات در پاکستان هست، این پیرها و زیارتگاه ها و این چیزایی که در پاکستان اکثرا اینها رو انگلیس ها ساختن به خاطری که مسلمان ها رو به این چیزا مشغول بکنن. چون شروع بدبختی یک ملت از اونجاش آغاز میشه که از عقیده، از اصل دین دور بشن. به جای اینکه برن به قرآن، به سنت مراجعه بکنن، برن به زیارت و به پیر و به بابا و به فلان مراجعه بکنن. حاصل این بدبختی ها رو انگلیس ها گذاشتن در اینجا و بعضی از جاها هم که زیارت های خیلی بزرگشون بوده که بعدن میگن که اینجا مخازن اسلحه بوده و یا طلا و جواهرات و چیزاشون اونجا دفن کرده بودن که اگر دوباره برگردیم بعد از اینکه خارج شدن اینا محفوظ بمونه. علی کل حال اکثر این چیزا رو هیچ تاریخی نداره و هیچ واقعیتی نداره. مثلا بزرگترینش رو که شما در افغانستان هستین همین زیارت سخی جانی که معروف است در اونجا. یک احمقی خواب دیده، یک احمق دیگه هم تصدیق کرده
بعد اونجا آمدن یک گنبد و بارگاهی ساختن و امروز یکی از مراکز شرک و بت پرستی شده در اونجا. یعنی شیخ احمد برادر عزیز وقتی از عقل و منطق صحبت میکنیم، عقل و منطق شیعه و سنی نداره، کافر و مسلمان نداره. یک کافر شاید خیلی عاقل‌تر از یک مسلمانی باشه که گمراه است. ببینید حضرت علی خلیفه مسلمان ها، فرزندان، نوه ها همه هستن، با عزت و اکرام به شهادت میرسه، با عزت و اکرام دفن میشه و نماز جنازه بهش میخونن و قبرش سر در میاره از مزار شریف در افغانستان. عقل انسان اینو قبول میکنه؟ چرا؟ یعنی در مکه و مدینه و در خانه های این همه اهل بیت و ساداتی که در اونجا بودن یک مکان امن پیدا نشد که قبر ایشون باید بیارن در بلخ در اونجا دفن بکنن؟ ثانیاً ما گفتیم که عقیده ما مسلمان ها هست که زیارت قبر سنت است، عبادت است. رسول الله صلی الله علیه و سلم ما را امر کردن که الا فزوروها فانها تذکرکم الاخره. قبرها رو زیارت بکنید، شما رو به یاد آخرت میندازه. شما رو به خدا این قبرهایی که امروز زیارت میشه، این زیارتگاهایی که ساختن با این طلا و جواهرات، شما رو به یاد آخرت میندازه. به یاد آخرت شما رو قبرستان بقیع میندازه که قبر امام حسن، قبر همسران پیامبر، دختران پیامبر، بیش از 100,000 صحابه و تابعی در اونجا قبرهاشون هست، همه مثل هم، نه گنبدی است نه بارگاهی است. اونجا وارد میشید، شما رو به یاد آخرت میندازه، نه به این قصرهایی که ساختن برای این مرده ها. ثانیاً خواستن از قبر، حاجت طلبیدن از قبر، اینها در دین نیست. اینها رو ساختن به خاطری که این تجارتخانه های خودشون درست بکنن. که اینکه بابا فلان دریا رو در کشکول خود نگه داشته، این دروغ محض. رسول الله صلی الله علیه و سلم نتونستن که لشکر کفار رو در کشکول خودشون نگه دارن، در کشکول، حالا در کشکولی نگه دارن یا پشت کوهی نگه دارن. کفار اومدن به پیامبر حمله کردن، دندان مبارک شهید شد، سرشون شکافته شد، خون از بدنشون جاری شد، چاله پیش پاشون ندیدن. رسول الله صلی الله علیه و سلم افتادن و در قرآن کریم از زبان رسول الله میگه که بگو ای محمد که ولو کنت اعلم الغیب لاستکثرت من الخیر و ما مسنی السوء. اگر که من غیب میدانستم کار خیری زیاد انجام میدادم و به من ضرر و زیانی نمیرسید. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مالک نفع و ضرری به خودشون، لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا، مالک سود و زیان برای خودم نیستم، چه برسه به اینکه نفع و ضرر به کسی دیگه برسانن. اینایی که امروز ادعا میکنن که پیر فلان و بابا فلان مردم سود و زیان میرسن، دروغه. تا کی میخوان مردم به این چیزا فریب بدن؟ تا کی ما باید به قرآن بر نگردیم؟ از برای خدا شیخ احمد برادر عزیز در هر نماز میخوانید ایاک نعبد و ایاک نستعین، تنها تو را میپرستیم، تنها از تو یاری میخوایم. الله سبحانه و تعالی میگه ادعونی استجب لکم، مرا بخوانید تا اجابت بکنم شما را. اینها رو میخونیم، اما میرن در فلان زیارت و فلان بابا که به ما این بده، به ما اون بده، این مشکل ما رو حل بکن. آیا این در تناقض و در تضاد با همین ایاک نعبد و ایاک نستعین نیست؟ زیارت شقیق بابا و نمیدونم تیترانوس بابا و اینا همه از یک قماشن. اینا هیچ جایی در شریعت و دین مبین اسلام ندارن. اصلا اسلام اومد که این چیزا رو از بین ببره. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. آقای انصاری شما؟ بله بفرمایید برادر عزیز. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. به نهایت شدم که با شما رو صحبت میکنیم. یک چند روز شد ما را یاد داریم این صحبت کردن. الحمدلله که این روز نصیب میشه قطعا هم صحبت شدیم. به نهایت هم شدیم. شما چه حال داره؟ سلامتیتون خوبه؟ سلامت باشید. شما چه خیرید؟ تینجت سازید. وای برای همون شیعه زنگ زدیم. بفرمایید. وای یگون مکتبی دروغخونی دا میخونن، چیکار میکنن؟ من خیران رو گفت دیگه بقدر دروغ وای که میوان یا میگفتن چیکار میکنن؟ من خیران وای گفت دیگه من میاخدم یا انسان به علم آدمی به علم و علم من دروغ هوا گم بزنم من خنده میگه من این دروغ رو جون. درست. متاسفانه تماس شما قطع شد. بیننده بعدی سلام علیکم، بفرمایید. الو. بله بفرمایید. سلام علیکم آقای انصاری. علیکم السلام و رحمت الله. آقای انصاری خسته نباشید. سلامت باشید. خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟
من یزدانی هستم از قم آقای انصاری. آقای حضور شما این آقای قدیمی در مورد کلیپی که من نشون می‌خواستم صحبت کنم. بله. میگه دروغو که هم حافظ است. آقای قدیمی اگر آقای قدیمی فرمودن که کلی مذاهب رو میگه خب اگه این مذاهبی که آقا میگه مالکی و حنبلی و حنفی، خب این وهابی هم خودش هم جزء این مذاهب میشه دیگه. پس اون مذهب خودش هم اگه این چیزی که میگه باید اون مذهب خودش هم جزء این 4 تا مذهبی که میگه این پنجمیش هم میشه. شیعه و شیعه هم که حالا حساب ابن تیمیه خودش حنبلی بوده. ابن تیمیه خودش حنبلی بوده. حالا اصلا ما میگیم حالا بالفرض مثال میگیم خودش وهابی باشه. اگه این حنبلی و حنفی و مالکی و شافعی که آقای قزوینی میگه اینا رو تکفیر کرده و گفته حکم قتل اینا رو صادر کرده، پس این مذهب وهابی هم حالا ما بالفرض مثال میگیم خودش هم وهابی باشه، باید اینم جز همین مذاهب باشه دیگه. درست. آقای قزوینی به این موضوع توجه نکردن. درست. تشکر از شما برادر. این مسئله که خودم خدمت قربان شما. خدا نگهدارتون. الله متعالفتون کنه. یک نکته ای رو که این برادر عزیز در تماسشون من یادم اومد، اگر اینجا رو ذکر بکنی احمد جان نشون بدید که من این مطلب رو ذکر بکنم. احمد جان میتونی نشون بدی این قسمت رو؟ بله. اینجا رو زوم بکنید. و اصل المذهب، این احمق بی سواد وقتی که اینجا داشت دروغ میگفت حتی متوجه این مطلب نشد که و اصل المذهب، اینجا مذهب یعنی یک مذهب. اگر قصد مذاهب بود در اونجا جمعش میشه مذاهب، مثلا حنفی و شافعی و مالکی و حنبلی. اگر فرض محال همین 4 مذهب اگر منظور ابن تیمیه بود، بعد اینجا میگه و اصل المذاهب، در اینجا میگه و اصل المذهب، که نشان دهنده این است که مراد یک مذهب است و گفتیم که مراد مذهب شیعه اثنا عشری است. تشکر میکنیم از این برادر عزیز بزرگوار که من رو به یاد این موضوع هم انداختن در اینجا. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته جناب آقای انصاری. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من قاسمی هستم، از بالتیمور آمریکا زنگ میزنم. اولین دفعه از خدمت شما زنگ میزنم. میخواستم این مطلب کوچیکی رو در همین موضوع مهدویت خدمت شما عرض کنم. بفرمایید آقای قاسمی. خیلی خلاصه، اینهایی که زنگ میزنن از شیعه های ایران که طرفدار این قزوینی دروغگو هستن، اینا اصلا معنی قرآن رو اولا نمیفهمن. در اعجاز قرآن اگه ما فکر بکنیم، در یک آیه فقط من ثابت میکنم که این ولادت مهدی اینا کلا دروغه. الله تعالی میفرماید و حمله و فصاله 30 شهرا. این از اعجاز قرآن و علم امروزی هم ثابت کرده که اگه یک جنینی مولودی در سن 6 ماهگی هم به دنیا بیاد، علم امروز ثابت کرده که اون میتونه زنده بمونه. ولی قبل از 6 ماهه اگه به دنیا بیاد اون اصلا امکان نداره. از نگاه عقلی منطقی، از نگاه طبی، علم امروزی اصلا با قرآن هیچ مخالفتی هم نداره. ثابت شده که قبل از 6 ماهگی هر کسی به دنیا بیاد یعنی اون زنده نمیمونه. ولی 6 ماهه اگه 6 ماهه به دنیا بیاد اون زنده میمونه. و این اعجاز قرآنه که وقتی در آیه میفرماید و حمله و فصاله 30 شهرا و در آیه دیگر که 24 ماه برای شیر دادن ذکر شده، یعنی این اعجاز قرآن رو برای ما یعنی ثابت میکنه که 6 ماه برای ولادت و 24 ماه هم برای شیر دادگی. درست. و این خود این آیه اصلا ثابت میکنه که اصلا از نگاه عقل، منطق، از نگاه علم، از نگاه قرآن و حدیث اصلا قابل قبول نیست که مثلا امام زمانی که موهومه برای اینا. درست. امام زمان مثلا بیاد در یک شب به دنیا بیاد، در یک شب اون زن حامله بشه، اینها همه اصلا بچه کوچیک هم میدونه اینا همه دروغه. من چندین دفعه زنگ زدم به این شبکه ولادت میگن، ولادت اینا چی میگن، به این شبکه زنگ زدم و میخواستم با خود این قزوینی دروغگو مستقیما صحبت بکنم، ولی تلفن منو قطع میکنن. من میگم که میخوام با خود قزوینی مناظره کنم در همین مسئله مهدویت. من با 2 آیه با 3 آیه ثابت میکنم که این مسئله دروغه، از نگاه قرآن و حدیث دروغه، و با 2-3 آیه هم ثابت میکنم که این قزوینی اصلا مشرکه، کافره، این اصلا مسلمون نیست. این اصلا واقعا شما آقای انصاری
من یک کلمه خدمت شما عرض میکنم و وقت شما رو زیاد نمیگیرم. شما واقعا همون راه اصحاب پیامبر صلی الله علیه وسلم رو ادامه میدیم. واقعا یعنی راه شما، عقیده شما، گفتار شما 100% مطابق قرآن و حدیث. یعنی و تبعوهم به احسان رضی الله عنهم و رضوا عنه. شما از همون هستین، از همون کسانی هستین که الله تعالی در قرآن فرموده والذین تبعوهم به احسان. شما از همونهایی هستین که دارین از صحابه رضی الله عنه دفاع میکنین و از اونا تبعیت میکنین و کلام شما هیچ فرقی نمیکنه با کلام صحابه، با کلام عمر ابن خطاب و کلام خلفای راشدین. من اینو در فیسبوک هم نوشتم. شما را من نمیشناسم و فقط از طریق شبکه ها با شما آشنا شدم و واقعا یعنی شما کسی هستین که 100% راه شما درسته، کلام شما درسته. انشالله خداوند به وسیله شما این رژیم آخوندی ایران رو به وسیله شما تنها به زانو در میاره. انشاءالله ما همیشه دعا میکنیم خداوند شما رو توفیق بده در شکست این شیعه ها، در از بین بردن این رژیم آخوندی که برای سرنگونی مسلمان‌ها و انسانیت اومدن تا دارن اصل مردم ظلم میکنن و حکومت میکنن. انشاءالله شما رو خدا هدایت شما رو توفیق بده. خداوند شما رو عمر طولانی عطا بفرماید. ما روز و شب با شما هستیم و خواهیم بود. میلیون ها نفر طرفدار شما هستن. سلامت دیگه عرضی ندارم خدمت شما. انشالله در آینده بازم در تماس خواهیم بود. من قاسمی هستم از بالتیمور آمریکا. زنده باشید آقای قاسمی. تشکر برادر عزیز. تشکر از شما. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی به ما این توفیق رو نصیب بکنه که خدمتی در راه دین کرده باشیم و الله سبحانه و تعالی قبول بکنه از ما و این توفیق رو به ما بده که پیرو اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و پیرو قرآن کریم و سنت رسول بزرگوار اسلام صلوات الله و سلام علیه باشیم. بله سلام علیکم بفرمایید. سلام علیکم آقای انصاری و بینندگان عزیز ارجمند. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خودتون معرفی کنید از کجا زنگ میزنید؟ رضا هستم از خوزستان مزاحمتون میشم آقای. آقا رضا از خوزستان. بفرمایید آقا رضا. در مورد در مورد کلیپی است که از استاد غزالی پس کردی و گفتی که این به اصطلاح منظورش مذهب شیعه بوده. حالا سلام جدلا شما ما ثابت کردی به هر حال دروغایی که به اهل سنت و به توهینایی که به صحابه کرده خود آقای ابن تیمیه شما اونا رو آقا رضای محترم، آقا رضای محترم، حالا همین مطلبی رو که آقای قزوینی گفت شما قبول دارید که ایشون دروغ گفت اینجا؟ من قبول ندارم دروغ گفته ولی من الان میگم یک لحظه آقا رضا گوش کن. آقا رضا منافق نباشید من الان آقا رضا من الان این صفحه رو میارم خدمت شما از اول بخونید و این صفحه رو ترجمه بکنید و به عنوان یک کسی که عربی بلدید و ابن تیمیه شناس هستید و با ابن تیمیه آشنایید این رو یعنی بینی و بین الله بگو که این حرفی که قزوینی زده راست یا دروغه. میخوای که بخونی من اینجا بیارم رو صفحه تلویزیون؟ آقا رضا میخوای بخونی یک کلمه جواب منو بده. میخونی یا نه؟ میخونی یا نمیخونی؟ جواب من رو بده. آقا رضا میخونی یا نمیخونی؟ ببین من میگم شما درست. ببین وایسا آقا رضا من این مطلب رو گوش کن. سر صدا نکن. من این مطلب رو میارم آقای محترم. من این مطلب رو میارم شما 2 صفحه رو بخون از منهاج السنه. بعد از اون نتیجه بگیری که آقای قزوینی دروغ گفته یا راست گفته. بعد از اون شما هر مطلبی داشته باشید من جلوی همه بیننده قول میدم به شما که بذارم شما صحبت بکنید. خوبه؟ آقای انصاری اجازه بدید باشه 10 ثانیه اجازه بده 10 ثانیه. ببین 1 ثانیه هم اجازه نمیدم. 1 ثانیه هم الان رو هولد میگذارم. 1 ثانیه هم اجازه نمیدم. صفحه رو میارم بخون و ترجمه بکن. بعد از اون نتیجه بگیر حرف خودتو جلو همه بیننده. حرف خودت رو به بیننده بگو که آقا این منظور ابن تیمیه در اینجا چی بوده و قزوینی چی ترجمه کرده. خوبه؟ من الان دوباره میارم ادرو. آقا رضا من الان قطعت میکنم.
تا درسی باشه برای تو و شاگردان قزوینی مثل تو همه. من 2 صفحه میارم، حرف یعنی منصفانه 2 صفحه رو میارم، همین 2 صفحه‌ای که صفحه 302 و 303 جلد 6 کتاب منهاج السنه، از اول مطلب تا اونجایی که قزوینی ذکر کرده بخون، نتیجه گیری بکن که این حرف ابن تیمیه رحمه الله در مورد کی بوده؟ در مورد مذاهب اربعه بوده یا در مورد مذهب باطل شیعه اثناعشری رافضه‌گری بوده؟ بعد از این نتیجه گیرید، بعد از اون من بهت اجازه میدم هر مطلبی رو از هر جایی که میخوای نقل بکن و من پاسخ تو رو بدم. اما اینکه بخواید از این منبر سوء استفاده بکنید، اینو کور خوندید. بله سلام علیکم، بفرمایید. علیکم سلام. بفرمایید. وصال حق. وصال حق، بفرمایید برادر عزیز. محمد انصاری. محمد انصاری هستم، بفرمایید. در موضوع که آخون قزوینی میخواست بکنم. بفرمایید. برادر انصاری یعنی وقتی که اصلا همین رو ذهن نکنیم برای که اینا اول اینکه هدف آفرینش که شما نمیدونن که الله سبحانه و تعالی اینا رو برای چی آفرینه. درست. هم وقتشون مقصد هم وقت یعنی شبکه را برباد میکنن و هم وقتی بعضی برادرایی که سطح هستن وقت اونو را میگیرن. درست. الو. بله بفرمایید. بله بفرمایید. بعدی ضرور از اینایی که شنیده نمیشوه. درست. بیننده گرامی، من عذر میخوام از ایشون، مثل اینکه صدای ما رو نداشتن. بیننده بعدی سلام علیکم، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. با آقا انصاری صحبت میکنیم؟ بله دارید با من صحبت میکنید برادر عزیز، بفرمایید. از تلویزیون زنگ. بفرمایید برادر عزیز. ولایت زنگ زدم امروز رقم هایی که دارن چی برنامه شما پخش میکنم همین هم حتی دروغ است. جرأت یک پشه رو ندارن اینها که پشه که در روی انسان میشنن بدون که اگر وای کسی خفا میکنی و که میکشی اونها جرأت این پشه رو ندارن حتی در جرأت در تلویزیون نشسته و راست بیان. و گفتنی هم که این شیعه هم در تاجیکستان هم و در این کارهای پیش میبرن. درست. و خیلی خرسانم که با شما هم صحبت شدم و شما را خیلی دوست می‌دارم. زنده باشید. الله مطالب ستون کنه. تشکر از شما. تشکر از شما برادر. در مورد اینکه برادر عزیزمون فرمودن که در تاجیکستان هم شیعه دارن فعالیت میکنن، بله متاسفانه در اونجا به شدت ایران برای شیعه کردن ملت تاجیکستان داره سعی تلاش میکنه توسط مراکزی که در اونجا ساختن، کمیته امداد خمینی زندیق و مراکز آموزش نمیدونم خیاطی و کارهای دستی برای خانوما و اینا همه هدفشون شیعه کردن ملت تاجیکستان. بعد از اون وقتی که تونستن یک 200,000 یا 1 میلیونی رو شیعه بکنن، بعد از اون این شیعه رو میندازن به جان اهل سنت. دقیقاً همون بلایی که امروز سر سوریه و سر عراق و سر بقیه کشورها آوردن سر ملت شریف تاجیکستان هم میارن. این یک موضوع. میبخشید عزیزی از تاجیکستان در مورد تاجیکایی که به داعش میرن به عراق و به سوریه و بعضی از اینها که با خانواده هاشون رفتن، مطلبی رو فرستاده بودن که من خلاصه این رو خدمت شما بیان بکنم. یکی از اهداف ایران، حکومت تاجیکستان و روسیه، این مثلث شومی که در تاجیکستان به جان مسلمان ها افتادن، فریب جوانان تاجیک، آسان کردن راه خروج اونها از تاجیکستان. اولا یک سری قیوداتی رو برای جوانها در تاجیکستان ایجاد کردن، بعد از اون برای اینها تبلیغ کردن، یعنی طوری که اصلا کسی متوجه نشه
که شما میتونید مثلا برید به روسیه، از روسیه برید به ترکیه، از ترکیه برید به سوریه و عراق برای جهاد. و در اونجا بعد از اینکه خلافت اسلامی تأسیس شد و ابوبکر بغدادی به اصطلاح دنیا رو گرفت، بعد از اون یک لشکری آماده میکنه و تاجیکستان رو فتح میکنه. دروغای از این قبیل که ساختن. اینها رو فریب دادن، از اینجا بردن به روسیه، از روسیه شما ببینید که KGB از سفر یک انسان عادی در تاجیکستان اطلاع پیدا میکنه که ایشون میخواد فلانجا سفر بره یا فلانجا سفر رفته، میره خانواده‌اش اذیت میکنه. از این توطئه به این بزرگی خبر ندارن. خبر دارن اینا دو هدف رو دنبال میکنن. یکی خالی کردن تاجیکستان از جوانان غیور اهل سنت و سپردن تاجیکستان به دست شیعیای رافضی ایرانی. این اولا. ثانیاً فرستادن اینها به قتلگاه ها در سوریه، در عراق، تا در اونجا بکشن اینها رو و از شر اینها راحت بشن. و متاسفانه خیلی از جوانان تاجیک خانواده‌های خودشون رو بردن. حکایت هایی که واقعاً انسان رو ناراحت میکنه از خانواده هایی که مردشون رو در سوریه یا در عراق از دست دادن، همسرش و فرزندانش بی سرپرست در اونجا موندن، هیچ کسی هم نیست که اونا رو سرپرستی بکنه. بعد از گذشتاندن عده اینها رو به زور به ازدواج کسانی دیگه در میارن در اونجا. من از این منبر از جوانان غیور تاجیکستان، از اهل سنت تاجیکستان استدعا میکنم به خودتون بیاین، فریب این رو نخورید. به نام جهاد دارن تاجیکستان رو خالی میکنن از جوانان غیور. امروز که دارن ریشای مردم رو میتراشن، مساجد رو میبندن، حجاب از سر زنها برمیدارن، کسی نیست از تاجیکستان دفاع بکنه، کسی نیست در تاجیکستان از اسلام دفاع بکنه. زیرا که شماها تاجیکستان رو رها کردین، امروز نه راه برگشت دارید، نمیتونید برگردید به تاجیکستان. همین روسیه و ترکیه که راه رو برای رفتن شما باز گذاشتن، امروز شما برگردید ببینید چگونه باهاتون رفتار میکنن. به خودتان بیاید، فریب این شعارهای اینا رو نخورید. اینا نه برای تاجیکستان کاری میکنن، نه برای افغانستان کاری میکنن. اینها غیر از بدبختی و مصیبت برای مجاهدین، برای جهان اسلام چیز دیگری نداشتن. همین گروه های تکفیری که در عراق و در سوریه هستن. فریب اینها رو نخورید، فریب دعوت‌های اینا رو، شعارهای اینها رو، گروه‌های اینا رو. در زیلا رادیو دارن و سایت دارن و نمیدونم گروه‌های واتساپی و تلگرام دارن، شما رو دعوت میکنن به سوی جهاد. اینا فریبتون میدن. با زن و بچه‌تون میرید در اونجا، خودتون که کشته شدید کسی نیست که زن و بچه شما رو سرپرستی بکنه در اونجا. امروز بعضی از خواهران تاجیک پیام فرستادن در صفحات تاجیکی که ما داریم در سایت های اجتماعی، میگن ما رو به زور به ازدواج کسای دیگه در میارن بعد از اینکه عدمون رو بگذرانیم. تو جوان غیور تاجیکی حاضر میشی که با همسرت، با فرزندانت برید در اونجا، بعد از اینکه تو رو همین تاجیکا که رسیدن میفرستن خط اول جبهه که کشته بشن، بعد زناشون رو به ازدواج کسای دیگه در میارن. حالا من میدونم که این حرفا به بعضیا مثل ابو طلحه و اینا خوش نمیاد و بعد پیام‌های تهدیدآمیز برامون میفرستن، اما این واقعیت است. ملت شریف تاجیکستان، این برنامه داعش و ایران و روسیه هست برای خالی کردن تاجیکستان از جوانان اهل سنت و سپردنش به ایران، که دیگه کسی پیدا نشه که در مقابل شیعی‌ها در تاجیکستان قیام بکنه، کسی پیدا نشه که در مقابل حکومت ایستادگی بکنه و هر قانون و هر نظامی رو که دوست داشتن در تاجیکستان تطبیق بکنن. عملا دارن این کارو میکنن. امیدوارم که الله سبحانه و تعالی توفیق بده به جوانان تاجیک که به جای این که برن در اونجا در این کشتارگاه ها جان شیرین خودشونو برای سازمان های استخباراتی ایران و آمریکا و غیره فدا بکنن، در تاجیکستان بر علیه طاغوت، بر علیه ظلم، بر علیه ستم در اونجا قیام بکنن، از عزت و شرف و ناموس ملت خودشون در اونجا دفاع بکنن. بله، سلام علیکم، بفرمایید. علیکم السلام. علیکم السلام و رحمت الله. خسته نباشید. سلامت باشید. خودتون معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ آیا انصاری؟ بله بفرمایید. ابراهیم هستم از خراسان.
آقای ابراهیم از خراسان. بفرمایید برادر عزیز، در مورد کلیپ ها اگر صحبتی دارید میشه. آقای انصاری، من الان بیش از 70 دفعه شد زنگ میزنم جواب نمیدین. من عذر میخوام از شما آقای ابراهیم، اینجا خطا همه پر است و منم نمیدونم پشت خط کیه. بفرمایید. خواهش میکنم، خیلی ممنون جواب دادین، خیلی خوشحال شدم جواب دادین. سلامت باشید آقای ابراهیم، الله مطالب ستون کنه. آقای انصاری، یه مطلبی آماده کرده بودم، میخواستم اینو بفرمایید بگم روی شخص که این آقای قزوینی دروغگو با همکاراش بشنون. بفرمایید. آقای انصاری، اینا اصلا کارشون به توهین کردن به اهل بیته. میخوان که ظاهر خودشون رو تو ظاهر خودشون بگن که ها ما چی پیروی اهل بیتیم و حضرت علی رضی الله عنه دوست داریم و فلان اینا. من از برادران اهل تشیع میخوام که واقعا عاقلانه فکر کنن، فقط عاقلانه فکر کنن، به ظاهر اینا نگاه نکنن، ظاهر گول زدنی اینا رو نگاه نکنن که ببینن چی میگن چی نمیگن. اگه واقعا خودشونو پیروی اهل بیت و پیروی حضرت علی میدونن که حضرت علی رضی الله عنه میگه هیچ عاقلی دروغ نمیگوید، هیچ مؤمنی زنا نمیکند، انسان عاقل میداند که عاقبت دروغگویی رسوایی است. انسان با ایمان هم میداند که زنا عواقب غیر قابل بخششی دارد. در جای دیگری مولا علی رضی الله عنه میگوید دروغگو و مرده هر دو یکسانند، هر دو یکسانند. برابری مرده و دروغگو با هم هر دو مساوی‌اند. برتری زنده بر مرده این است که به او اعتماد می شود، پس وقتی اثر دروغگویی به سخن او اعتماد نشود زنده بودن او بیفایده است، همانند مرده می شود. در جای دیگر امام علی علیه السلام می فرماید الفحش و التفحش لیس من الاسلام. دشنام دادن و بددهنی از اسلام بدورند. در کجا حضرت علی گفت بیان فحش بدین به اصحاب؟ در کجا گفت حضرت علی بیان به همسر پیغمبر به ام المؤمنین حضرت عایشه فحش بدین؟ بعد در جای دیگه هم یه روایت از امام صادق علیه السلام دارم که میگه البذاء من الجفا و الجفا فی النار. بدزبانی از بیادبی است و بیادبی در آتش است. آقایونی که خودتونو پیرو امام صادق میدونین، آقایونی که خودتونو پیرو اهل بیت میدونین، کجا امام صادق گفت که فحش بدین اصحابو؟ کجا امام صادق گفت که به همسر پیامبر تهمت بزنین؟ اگه واقعا قرآن رو قبول دارین، اگه واقعا اهل بیت رو قبول دارین، واقعا اهل بیت هیچ وقت همچین حرفی نمیزدن. شما که خودتو پیرو اهل بیت داری برو روایت های اهل بیت رو ببین. صادق مال شما نیست، مال ما اهل سنته. شما چی فکر کردین؟ هر روایت دروغینی به امام صادق میچسبونین، هر روایت دروغینی به حضرت علی میچسبونین که چی بشه؟ واقعا از برادران اهل تشیع من میخوام، دوست دارم برن واقعا جستجو کنن، تحقیق کنن. به خدا امام صادق هیچ وقت به اصحاب پیامبر لعن و نفرین نکرد. به خدا قسم هیچ وقت حضرت علی علیه السلام، هیچ وقت امام جعفر صادق اینا بدخواه و بدخواستن اهل بیت پیامبر و اصحاب پیامبر رو نخواستن. درست. و من از شما میخوام، از شما واقعا درخواست دارم که این راهی که در پیش گرفتیم ادامه بدیم. خواهشی که ازتون میکنم به این کسایی که زنگ میزنند و میخوان که فقط وقت برنامه رو بگیرن و خط رو مشغول کنن که کسای دیگه زنگ نزنن، ازتون میخوام که وقتی میبینین، شما که میشناسینشون دیگه، وقتی میبینین میخوان خط رو مشغول کنن خواهشاً قطعشون کنین، چون خیلی بیننده های دیگه هستن که میخوان زنگ بزنن صحبت کنن، این دروغگوها رو پشت این شبکه بشناسونن به مردم. تشکر از شما برادر عزیز آقای ابراهیم. خواهش می‌کنم. الله مطالب ستون کنه. زنده باشید. خدا نگهدار. بعضی از تماس‌هایی داریم که خدمتتون پخش می‌کنم. در پیامگیر شبکه فرستادن من یکی دو تا رو انتخاب کردم. اولین تماس
الان سلام عرض میکنم، حالتون خوبه؟ خسته نباشید. جناب آقای انصاری، با تماس‌های تلفنی که از طرف ایران به شما میشه در مورد اینکه شیعه فلان و اینا خدای سبحان فرموده در قرآن که با اینها جر و بحث نکنه، اینا پرده رو چشمشون هست و واقعیت رو نمیدونن. پس دیگه جر و بحث با اونا هیچ گونه فایده‌ای نداره. دو کلمه کوتاه و مختصر: خدا، پیغمبر و قرآن و سلام. در شیعه هیچ گونه رسمیتی ندارد و هیچ اصلا خدا اسمی از مذهب نبرده. دین مسلم تسلیم شده در برابر حق، تمام. دو کلمه. وقتی آدم میمیره در اون دنیا میپرسن خدایت کیه، قرآنت کیه، پیغمبرت کیه. دو کلمه کوتاه و مختصر. نمیپرسن علی که، عمر که، عثمان که. چرندیایی که دارن میگن بیمغزن، پرده رو چشمشون هست، پرده رو گوششون هست، واقعیت رو نمیدونن. با اینا جر و بحث کردن هیچ گونه فایده نداره. ببخشید، خداحافظ. تشکر از شما. السلام علیکم و رحمت الله. بنده شکرالله نادری هستم از استان فارس. مرا به جمع خودتان بپذیرید. اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله. و از شما تمام خدمتگزاران شبکه وصال حق کمال تشکر را دارم و امیدوارم که در پناه خداوند متعال همیشه پیروز و سربلند و افتخارآمیز باشید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. السلام علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تشکر میکنیم از این برادر عزیز و بزرگوار. الله سبحانه و تعالی به شما صبر و ثبات و پایداری در این راه نصیب بکنه. سلام علیکم، خسته نباشید. خدمتتون عرض کنم که من جوادم، از مشهد زنگ میزنم. میخواستم والا یه چیزی بگم که من حقیقتا تلویزیون شما رو نگاه کردم، حقیقتا شرمنده شدم، خجالت کشیدم از اینکه شیعه هم مخصوصا دیشب با توجه به اون صحنه‌ای که از رفتن به کربلا و اون توهینایی که تو پارچه ها نوشته بودن و رو خیابونا نوشته بودن و نمیدونم از این مزخرفاتی که نوشته بودن به اصحاب مقدس پیغمبر توهین کرده بودن. والا من شیعه‌ام، من فقط یکی دو شبه شایدم روی هم رفته، اگه با 10 دقیقه شب دیگه مثلا روی هم رفته 3 شب من تلویزیون وصال حق و تلویزیون آقای ملازاده رو نگاه میکنم. خدا گواهه، به اون خدای یگانه قسم، من الان حدود 50 خورده سال سنمه و از شهر مشهد زنگ میزنم. خدا گواه، خدا رو گواه میگیرم، من تا الان به این سن رسیدم، یعنی توحید رو به معنی واقعی نفهمیده بودم که چطوری من باید خدا رو پرستش کنم. پدرم شیعه بوده، مادرم شیعه بوده، پدر من بی سواد بوده، ولی همیشه به من میگفتن نباید به خلفای راشدین توهین کرد چون ما نمیدونیم، حق نداریم. به من میگفت پسرم به کتاب ها نگاه نکن، شما باید راه حق رو بری. راه حق هم اینه که اگر یکی از این خلفا کار اشتباهی میکردن یا اگر راه ناجوری میرفتن یا اگر اشتباهی میکردن، خود پیغمبر با هیچ کدام از اصحابش رو درباسی نداشت، حتما اینا رو از دور و بر خودشون حذف میکردن. حضرت ابوبکر رضی الله، حضرت عمر رضی الله، حضرت عثمان رضی الله و همچنین حضرت علی علیه السلام، اینا همه با هم دیگه در صلح بودن. اگر هم اختلافاتی با هم دیگه داشتن در حدی نبوده که بعضی از این شیعه ها که متاسفانه هم مذهب منن و من باعث شرمندگی منه و من واقعا دیشب خدا شاهد خودم تنهایی نگاه میکردم تلویزیونو، با اون تصاویر با اون نوشته‌هایی که دیدم شرمنده شدم. آقا من معذرت میخوام، اهل سنت، من شیعه‌ام، جوادم، از مشهد، از تمامی اهل سنت های ایران و جهان عذرخواهی میکنم. من شرمنده شمام با این مزخرفاتی که می‌نویسن. اینا شیعه نیستن. شیعه اونیه که به تمام اصحاب پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم احترام بذاره. من عام چه میفهمم؟ حضرت عمر، حضرت ابوبکر، حضرت علی یا امام حسین، اینا در اون تاریخ چه کار کردن؟ مخصوصا اصحابی که پیغمبر در حضور پیغمبر بودن، با پیغمبر هم صحبت شدن. ما حق نداریم به این
مردمان شریف توهین کنیم، به هموطنان خودمون و همدینای خودمون رو برنجونیم از خودمون. آقایون شیعه، من شیعه ام، به ولای علی قسم من شیعه ام، به خود خدای علی قسم من شیعه ام. خجالت بکشن از این مزخرفات تو خیابون، نمیدونم تو پارچه ها کجا نمی‌نویسین، به خدا باعث شرمندگیه. شما در حدی نیستین که در مورد اصحاب پیغمبر قضاوت کنین. آقا تو رو خدا پخش کن. من خجالت کشیدم دیشب، خجالت کشیدم از اینکه شیعه ام. اینا شیعه واقعی نیستن. پدر من بی سواد بود اما میگفت پسرم مبادا روزی، ما توی روستا زندگی میکردیم، بی سوادم بود پدر من، میگفت مبادا روزی به اصحاب پیغمبر به هیچ کدوم نباید تو توهین کنی یا خدایی نکرده اظهار ادبی بکنی. آخه چطور میشه در راه رفتن به زیارت امام حسین یه پارچه‌ای به اون بزرگی بنویسی و روش خدایی نکرده از اون مزخرفات بنویسی، این همه اهل سنت رو برنجونی و ادعا بکنی من شیعه‌ام؟ مگر میشه؟ مگه شیعه جور در میاد؟ والله شما شیعه نیستین، چون اگه شیعه باشی راه حق رو انتخاب میکنی. راه حق هم اینه، حق نداری به کسی توهین کنی، اونم کسی مثل حضرت ابوبکر، مثل حضرت عمر، مثل حضرت علی، مثل امام حسین. آخه چطور ممکنه؟ مگه میشه؟ ما در حد اندازه این نیستیم که اینجوری قضاوت کنیم. والله من شرمندم. من از تمام برادران اهل سنتم که توی اونا زندگی کردم، به نام شغلی که داشتم در زاهدان خدمت میکردم. والله بسیار مردمان مهربون انسان، برادران اهل سنت میگم، کوچکترین بی‌احترامی به من نکردن در عرض مدتی من اونجا بودم، مخصوصا عنایه این که من شیعه‌ام. والله ما یک جورایی یک امر ندارم کاری، بعضی از دوستان من همکارای من کارایی میکنن، اما برادران اهل سنت اینجوری نبودن. من از تمام برادران اهل سنت تو مملکت ایران از سراسر دنیا شرمنده و عذرخواهی میکنم راجع به مزخرفاتی که نوشتن و تو خیابونا مینویسن و این اراجیفی که آخوندهای ما میبافن. من در کتابی نخوندم که حضرت علی گفته باشه در راجع به خدای نکرده حضرت عمر رضی الله یا حضرت ابوبکر رضی الله. من کتابی مطالعه نکردم. اگرم در کتابای بهارالانوار رو نمیدونم چینا نوشتن، این نمیدونم شیخ مجلسی خودش یه موضوعی بوده که از خودش چیزی در آورده. آخوندی که بیاد بین مسلمان ها تفرقه بندازه، چی از اهل سنت باشه چی از اهل تسنن باشه، این آخوند نیست، این عالم نیست، فرقی نمیکنه از شیعه باشه از سنی باشه. دیشب یکی از برادرها داشت عکس‌ها نشون میداد، من نمیدونم اسمش چیه، چقدر آدم مؤدبی بود، چقدر آدم انسانی بود و چقدر این تفلک طاقت آورد با اون همه توهین و با اون همه اراجیفی که نوشته بودم این نشون میداد و یک کلمه، حتی یک کلمه، آقایان شیعه من شیعه‌ام، حتی یک کلمه این مجری تلویزیون اصلاح ادب شیعه نکرد. خجالت بکشین، از این مزخرفات دست بردارین. مسلمون داره مسلمون رو میکشه، شما توی نمیدونم پارچه می‌نویسه عمر اینجوری، ابوبکر اینجوری، علی اینجوری، حسین اینجوری. آقایان شیعه خجالت بکشین، برادران اهل تسنن. من شرمنده‌ام. تشکر میکنم از این برادر عزیزمون، چون قسم داده بودن، پیامشون خیلی طولانی هم بود و هم پخش کردیم. انشالله کلیپ کامل سخنان ایشون رو در برنامه صدای حق انشالله خواهید شنید. سلام و درود الله و برکات الله برای همه عزیزان زحمتکش که میدونم تو این شرایط سخت با این حجمه‌ای که برای اهل سنت خدا هست، نه برای اهل سنت خدا، برای دین خدا هست، زحمت میکشین تا مردم رو آگاه کنید، مردم رو از خرافات و جهل و نادانی نجات بدین. یعنی من آرزوم از خدا میخوام که خدا انشاءالله هممون رو به راه راست هدایت کنه، به خصوص این برادران روافض رو که حتی اگر یک روز به عمرشون مونده، اون یک روزم خداوند عنایتی بکنه که به سمت خدا برگردن. بزرگواران، الان امروز که داشتم کلیپ‌های بعد از ظهر رو نگاه می‌کردم، درد این روافض این چیزا نیست که پهلوی فاطمه را شکستن، این کار کردن اون کار کردن، نه، اینا دردشون اللهه، دردشون پوله. در توحید و یکتاپرستی پولی در نمیاری، چه بسا باید خرجم بکنی برای رضای خدا.
اینا دردشون ما بین اون زری که بچسبی و شیشه‌ای که جلوش و اون سوراخی که اون وسطش که پول بریزی اون تو، دردشون اینه. اگر بخوان الله رو صدا بزنن و از الله کمک بخوان، پولی دیگه این وسط نیستش، یعنی عملا دکونشون کاسبیشون تعطیل میشه. برای همین میان میگیرن میشینن این مزخرفات و این خرافاتی که به عقل و شعور هیچ کس اصلا، یعنی توهین که جای خود توهین میکنن تو سر هیچ کس فرو نمیره، به مردم میگن. اما خب شما مردم ایران رو خوب میشناسید. مردم ایران اصلا اون قدیما یه احترام خاصی به این لباس روحانیت میذاشتن و فکر میکردن که هر چی که این بندگان خدا به زبون بیارن اون حقیقته. یعنی یه جور نوکر صفتی بین مردم حاکم شده که اگر من مثلا پیش مادرم یا پیش یکی از اقوام که همین اعتقادات شیعه رو داره و احساس میکنم یه ذره شاید باهاش صحبت بکنی به راه بیاد، نه، اگر اون آخوند بگه روز رو انکار کنه بگه شب، دهانو میپذیره. اما من اگر حرف راست بزنم رو نمیپذیره. این نوکر صفتی بین این مردم حاکم شده. عنایت بکنید توی این زمینه واقعا زحمت داریم میکشیم، بیشتر آگاهی به مردم بدیم. برنامه‌های جناب آقای انصاری رو که روزهای سه‌شنبه پخش میشه، آن روی سکر تکرارش رو زیاد کنید، حجت بی حجت رو تکرارش رو زیاد کنید، تو ساعتی بدین که مردم اکثرا تو خونه هستن یا ساعتایی که ببخشیم با این سریالایی که توی تلویزیون‌های خودمون پخش میکنه مقارن نباشه، یه جوری باشه که بالاخره نمیشه. نمیدونم منظورم رو متوجه میشین. نمیشه خیلی چیزا رو تو اون لحظه بگیم آقا تو اینو نبین، من میخوام اینو ببینم توی خانواده. اما من خودم به شخصه تلویزیون رو جدا کردم، ریسیور رو جدا کردم که بتونم خدا رو شکر که نور توحید رو، نور یکتاپرستی رو به خونه آوردم. همسرم، خودم، دو تا بچه‌م به لطف الله شهادت میدن که محمد نبی خدا، فرستاده خداست و الله تنها و یگانه است. الله اکبر، الله اکبر. الله نگهدارتون باشه. سپاسگزارم. محمد از استان البرز هستم. برقرار باشین بزرگواران. از دور دست و بازوی صورت ماهتون رو میبوسم که واقعا تلاش میکنید. سپاسگزارم که کلمه تشکر واقعا بابت زحماتتون کمه. الله حافظ و نگهدار. تشکر از شما برادر عزیز بزرگوار. الله سبحانه و تعالی به شما به این خانواده توحیدی توفیق مزید نصیب بکنه و پاداش شما رو جنت الفردوس و همراهی با رسول الله صلی الله علیه و سلم بگردونه. ضمن سلام خسته نباشی خدمت تمام برادران وصال حق. در ابتدا میخوام شهادت بدم. الله اکبر. اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. الله لا اله الله. در ادامه سخنی با برادران شیعه خود هم دارم. دوستان خواهش میکنم اول تعصب مذهبی رو کنار بذارید. اگه فکر کردید مذهبتون واقعا با اسلام محمد و رسول الله همخونی داره نداره، برادران دین اسلام تقلیدی نیست. باید تحقیق کنید تا تو گوشت و خونت بره و به ورودش هم من میدونم مشکل شیعه چیه. ورود به اسلام، اولین رکن ورود به اسلام توحیده. بشناسید توحید چیه تا بعداً بفهمید اسلام و قرآن چیه. تا بعداً بفهمید کلمه چرا اول شهادتین میگن لا اله الا الله، چرا نمیگید لا اله الا الله رو بفهمید. در ابتدا خداوند همه چیز رو نفی میکنه. فریاد و شفیع، هر چی شما مخواهید بیارید، فریاد و شفیع اله، هر چیزی رو غیر خودش نفی میکنه. من اگه بخوام آیات توحیدی یا آیاتی که ما شیعه با رافرار میگن نه این شفیع، قرآن بوت گفته. بابا جون قرآن بوت گفته، این بوت از زمین میرویده میمده بالا. آره یا از هوا خدا مینداخته پیشمون بود. بوت سمبل یه فرد نیکی بوده، قبلا زندگی میکرده، وقتی فوت شده اونو ساختن. جای قرآن ببین خداوند
باری تعالی تو سوره انعام گفته چه؟ گفته اونایی که ایمان آوردن، الذین آمنو. شیعه میگن ایمان آوردن، دیگه ایمان به خدا آوردن. گفته اونایی که ایمان آوردن و ایمانشان را با ظلم نیامیختند، اینا راه یافتگانند. حالا شما فکر میکنید ظلم چیه؟ تو همین قرآن ببینید ظلم چیه. ببین خداوند ظلم چی گفته. درست سوره لقمان ببین خداوند شرک و ظلم عظیم. خب حالا این شرک چیه؟ این شرک چیه؟ صدا زدن هر چیزی غیر الله، یا وقتی اومد بعدش الله است. عزیزان اینو بفهمید، وقت ببینید لذت اسلام و قرآن چیه. ببینید وقت موحد شدید ببینید قرآن چیه براتون. لا اله الا الله، لا اله الا الله. وقتی میگرفتم نمیتونم بیشتر صحبت کنم. بندم 40 سال گمراه بودم. محمد رسول هستم از اصفهان. خدایا تشکر از شما برادر عزیز. الله سبحانه و تعالی حفظتون کنه و توفیق مزید در این راه نصیبتون کنه. پیام های دیگری هم از ایشون داریم که انشالله در کلیپ های صدای حق انشالله پخش خواهد شد. بله سلام علیکم بیننده گرامی، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله. استاد انصاری بالاخره ما را وصل کردی بعد از مدت ها. خالد جان برادر عزیز از آلمان، بفرمایید. قربان زنده باشی، همکارایتان انشالله خوبن. سلامت باشید، الله متعال حفظتون کنه. بفرمایید. زنده باشی. استاد انصاری در مورد کلیپ ها اینا که من ندیدم و اما زیاد حرف زدن، اگه اجازه باشه من چند نکته در مورد افکار این آخوندهای رافضی و صفوی که میخوان در کشور افغانستان و تاجیکستان اینا پیاده بکنن صحبت بکنم. بفرمایید. بله من در افغانستان اگه متوجه شده باشید تقریبا شیعیان افغانستان به فکر این افتاده بودن که ایران اینقدر که در افغانستان اینجا سرمایه گذاری کرد با یک قطعه روغن لادن و با عکسای خمینی و اینا در بعض مراسم های سینه زنی و زنجیر زنی اینا فکر کرده بودن که دیگه ما میتوانیم، یعنی شیعیان افغانستان به این نتیجه رسیده بودن که ما میتوانیم الان یه چیزی شدیم قد علم بکنیم در مقابل ملت افغانستان که 90% 91% اهل سنت هستن. ما میتوانیم یک کاری بکنیم مثل عراق و سوریه و اینا، این کشور را بتوانیم تصرف بکنیم و بالاخره یه جوری. بالاخره این مظاهره چند روز پیش اینا اگه متوجه شده باشی در مورد برقی که می آمد از بامیان و از اونجا مرکز شیعیان افغانستان از اونجا باید بگذره، بالاخره این مظاهره و اینا که از هر گوشه و کنار شیعیان افغانستان جمع کرده بودن، سر و صدا و داد و بیداد به راه انداخته بودن، به ملت مظلوم بیچاره افغانستان چقدر خساره زدن که مردم که نان شب روزش در مونده بود اونا را نتونستن کار روزگارشان اون روز بتونن بکنن. بالاخره تحلیلگرا و اینا امروز اگه نگاه بکنی شبکه‌های اجتماعی و تلویزیون‌های افغانستان به این نتیجه رسید مردم افغانستان که اینا نه برق میخوان، اینا فقط سویچ برق میخوان، اینا میخوان که خودشان را نشان بدن که ما هم میتوانیم در این کشور کارهایی بکنیم، یعنی میتوانیم این کشور اگر بخوایم مثل سوریه و عراق اینا به ناامنی و کشت و کشتار بکشانیم. و بالاخره خدا را شکر الحمدلله که ملت افغانستان آگاه شدن، پند گرفتن از اینکه در سوریه و در عراق و در کشورهای اسلامی اینا چقدر افکار شوم و افکار ظالمانه و همون افکار صفویگری و رافضیگریش که دشمن اسلام و دشمن اهل سنت در حقیقت دشمن انسانیت و دشمن بشریت است، نه دشمن اسلام. شما نگاه بکنید که در سوریه، در عراق اینا چقدر قتل کردن، چقدر پول مصرف کردن که تا بتوانند اونجا افکارشان را پیاده بکنن. انسان مثل بشار اسد روباه را ببین به کجا رساندن، در حالی که باید اون را می آوردن در یک سازمان حقوق بشر تیکه تیکه اعدامش میکردن. این ظالم خونخوار را از این حمایت کردن. خلاصه این که مردم افغانستان آگاه شدن، ملت افغانستان، مردم افغانستان متوجه شدن که این آقایان تشیعی که در افغانستان هستن این جیره‌خوران، البته کل تشیع نه، اونا بیچاره از احساسات پاک اونا استفاده میشه. همون یک تعداد رهبرانی که جیره‌خواران خمینی و خامنه‌ای و احمدی نژاد و دار و دستش که امروز ایران را به چه حال روز کشاندن، کشورهای اسلامی را به چه حال روز کشاندن، فقط همونا این افکار را دارن. وگرنه ملت مظلوم تشیع افغانستان
مانند بقیه مردم نمیدانند از حقیقت مذهب خود، از حقیقت آخوندا رافضی و این قبر پرستان نمیدانند که اینا افکار صیغه‌گری دارند. اینا دکانشان به خاطر زیارت‌ها و قبر پرستی و صیغه و پول خمس هست. تعدادی از اهل تشیع افغانستان اون روستایی‌های بیچاره نمیدانند که اینا آخوندهای رافضی چشم به همون دختران بیچاره دوختن که چگونه بتونن که به نام صیغه خودمون مردم را به ناموس مردم غلبه بکنن، چگونه به نام خمس پول این بیچاره ها را بیارن. بالاخره مردم آگاه شدن و مردم اگر صدای ما را میشنوند، برادران افغان عزیز ما باید متوجه شوند از افکار آخوندا، از افکار خمینی و خامنه ای. این عکس‌های خمینی و خامنه ای و این سیستانی است، نمیدونم اینا را از دور برشان دور بکنن، به خاطر از اینکه افغانستان امن داشته باشیم، افغانستانی که دور از خرافات شرک و قبر پرستی و این آخوندان صفوی مسلک دشمن اسلام. و بر هر حال این آقایانی که تماس میگیرن در شبکه شما استاد محترم، من دیدم شما هم که بهتر میشناسه، اینا میخوان وقت شبکه را بگیرن، همون 1-2 دقیقه. من یک بار دیگه هم گفتم خواهش میکنم 1 دقیقه بیشتر اینا رو وقت نده، فقط همون 1 دقیقه که وقت میدی مردم از اینا آگاهن، میدونن که اینا چی میخوان بکنن، وظیفه اینا همینه. چون اون آقایی که قبلی صحبت کرد در پیامگیر گفت که اینا با توحید به خاطر این مشکل دارن، راست گفت، خیلی درست گفت که اگر اینا به توحید الله، به یگانه پرستی مردم مسلمان ایران رو بیارن، دیگه دکان اینا بسته میشه، تخته میشه، کسی نمیاد پول بده به نام خمس و صیغه و اینا. و وقت گرانبهایتون زیاد گرفتم استاد، تشکر، زنده باشی، سلامت باشی، اگر امر باشد خدا حافظ و خدا نگهدار شما، خدا نگهدارتون. تشکر از شما. بله سلام علیکم، بفرمایید. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید برادر. محمد هستم از کشور قزاقستان. آقا محمد از قزاقستان، بفرمایید برادر عزیز. سلام الله علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. و سلام خدا بر تمام این کارگران شبکه وصال حق انشالله که برسانه استاد عزیز. سلامت باشید. این چهارمین هفته که میشد که من برای شما زنگ زدم، الحمدلله که امروز که میشد که من همراه شما صحبت میکنم. زنده باشید برادر عزیز. الله متعال حفظتون کنه شما و همه عزیزان تاجیک در قزاقستان رو. الحمدلله. و من این رمضان که انشالله که بعد از هفته ها انشالله که به ما میآید، من برای شما به تمام کارگران وصال حق تبریک و تهنیت میگم انشالله. سلامت باشین. برای شما هم انشالله امیدواریم ماه مبارکی باشه. آمین. و من از نام تمام تاجیکایی که مقیم از قزاقستان هستند برای شما سلام خود را میرسانم و الحمدلله این برنامه خوبی شما ما هر روز سه‌شنبه تماشا میکنیم و من بابت میاد که هر سه‌شنبه کوشش میکنم همراه شما، اما که صحبت نم، اما که متاسفانه که این 4مین هفته میشد که من همیشه برای شما زنگ میزنم، امروز برای من فرصت شد که من همراه شما استاد عزیز صحبت میکنم. زنده باشید برادر عزیز. سلام به شما و به همه عزیزان تاجیک در قزاقستان. الحمدلله. و ما یعنی که یک قریه که هست به نام فردوس، در آنجا همه تاجیکای مقیم در اینجا زندگی میکنن. الحمدلله همه آنها با واسطه این کانال وصال حق عزیز شما را خوب میشناسند و مثلا که ما در هر کجایی که میشنیم الحمدلله که مثلا سخنهایی که بیهوده نیست همیشه، یعنی که در این باری این سیاهای رافضی، یعنی که ما امروز مثلا که با واسطه کانال این وصال حق دیگر این کانال های توحیدی الحمدلله که ما اینها را شناختیم، یعنی که شیعه های رافضی که هستند. الحمدلله. الحمدلله. زنده باشید آقا محمد بزرگوار. من وقتی شما را بسیار میگم انشالله که دیگر برادرایی که هستن انشالله که زنگ میزنند و تماس آنها را قبول کنید. جزاکم الله خیرا با این کانال شما. بارک الله فیک. تشکر از شما برادر عزیز. و الله همه شما را نگهدار باشد. سلام الله علیکم و رحمت الله و برکاته. جزاکم الله خیرا. حیاکم الله و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تشکر از شما برادر عزیز بزرگوار. تشکر از شما. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام و رحمت الله و شما باشه آقا. حالتون خوبه؟ سلامت باشید. سلام باشید آقای انصاری. آقای انصاری من یک سوالی دارم. میشه خودتون رو معرفی کنید بیننده گرامی؟ عبدالله هستم از امارات. آقا عبدالله بفرمایید برادر عزیز. عزیز من، این آخونده ها که برای اهل تسنن
میگن رافضین. شما رافضی هستید. درست. خب پیغمبر خدا اهل سنت بوده، حضرت علی اهل سنت بوده، حسن حسین، فاطمه زهرا، همشون، رضا، عباس، همشون اهل سنت بودن. پس اونا رافضی هستن. چرا اینا دوستشون دارن؟ درست. خب اینا استغفر الله العظیم. یکی دیگه بود میگه نه برای کسی به خانه خدا میگه باغ وحش. این خانه خدا است، بیچاره تو مسلمان هستی، یک منزلی زدی میگی که من این خانه خدا نیست، این چی نیست، این باغ وحش است، این کعبه نیست، این باغ وحش است. کسی به خانه خدا تو حد میزنه؟ این چه مسلمانی هست؟ بس تو به من بفهمون که اینا مسلمان هست که میگن که اهل سنت چی هستن؟ رافضی هستن. خب پیغمبر رافضی شد، علی رافض شد، حضرت حسین، حسن، فاطمه زهرا، عباس، همشون رافض شدن. درست. صحیح است نه؟ درست، کاملا درست. خب این چی حرفایی میزنن با عقلشون؟ خاک بر سر این خود پیغمبر سنی بوده، حسن سنی بوده، همشون سنی بودن. و تو به همشون میگی رافضی. درست. وهابی میگن، نه میگن وهابی. خب این وهابی بودن، چرا پسندشون میکنی؟ چرا به علی میخوای، به حسن میخوای، حسین میخوای، فاطمه زهرا داد میزنی؟ و اینا وهابی هستن. خاک بر سرتون باشه. کاری نداره آقای انصاری. زنده باشید، الله مطالب ستون کنه. تشکر از شما. سلامت باشه آقا. زنده باشید. من میسوزه که تو حرف میشنه از اینا والله. الله مطالب ستون کنه. نه که شیعه اخوندا باقی شیعه تو نیستن. درست. والله بلا یک روز یکی نشسته بغل من تا شنید دیوانه شد. گفت این مسلمان نیست. با قرآن خدا گفت این مسلمان نیست، با این مندیلش این میگه مسلمان نیست. این تیر حرفا داره میزنه. درست. والله بالله. درست. تشکر از شما برادر عزیز. خیلی ممنون آقای انصاری. سلام باشه. خدا نگهدار. یک چیزی رو من بهتون عرض کنم اینجا. اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم که اینا این همه سر و صدا میکنن، از سیدنا علی رضی الله تعالی عنه گرفته تا امام حسن عسکری، این امام زمان و ملکه خانم و اینا رو که ما قبول نداریم، به دنیا نیامده حضرت مهدی تا هنوز، این دروغی است که اینا بافتن. یکی از این ائمه بزرگوار اهل بیت با یک دختر شیعه ازدواج نکرده. باورتون میشه؟ یکی از اینها از امام علی گرفته تا امام حسن عسکری، یکیشون نرفتن در خونه یکی از این بزرگان شیعه در زده باشن و با دخترش ازدواج کرده باشن. همه با دختران اهل سنت، چون خودشون اهل سنت بودن، به قول این برادر ازدواج کردن. چون مسئله رافضه‌گری، شیعه‌گری و اسلام مطرح است، نه مسئله شیعه و سنی. بیارن یک نمونه بیارن از اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم، از این ائمه بزرگوار که رفته باشه در خونه زراره و ابو بصیر و همینایی که به اصطلاح بزرگان تشیع محسوب میشن و با دخترای اینا ازدواج کرده باشه. با کنیز ازدواج کردن، با دختران شیعیان خودشون ازدواج نکردن. اینایی که ادعا میکنن که شیعیان، اینایی که به اصطلاح شاگردان دست اول ائمه معرفی میکنن، چون متنفر بودن از اینها. یک نمونهش همین امام جعفر صادق. دوستان این صفحه رو نشون بدن. علی ابن ابی طالب، پسرش حسین، پسرش زین العابدین، پسرش محمد باقر. ابوبکر فرزندش محمد، فرزندش عبدالرحمن، فرزندش قاسم و قاسم فرزند محمد و اسما دختر عبدالرحمن. از اینا به دنیا میاد ام فروه. محمد باقر نمیره دنبال یک کسایی که ادعای تشیع میکردن، از مثلا امروز از راویان مثلا کافی و مجلسی و از اینا بره با اینا از شاگردانش باشه که ادعا میکنن، دروغ میگن.
از ابوبصیر و از زراره و اینا متنفر بودن اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم. اینا دروغگویانی بودن که به اونا تهمت میبستن. میره با نوه ابوبکر صدیق ازدواج میکنه، امام محمد باقر. از این ازدواج پربرکت کی به دنیا میاد؟ امام جعفر صادق به دنیا میاد. امام جعفر صادق جد مادریش میدونید که ابوبکر صدیق. این مطلب در کتاب های اینا ذکر شده و امثال این ازدواج ها ما زیاد داریم. یک نمونه دیگرش هم من خدمتتون اینجا نشون بدم. زید، عمر ابن خطاب با ام کلثوم دختر علی که از بطن فاطمه به دنیا آمده ازدواج میکنه. از این ازدواج زید به دنیا میاد که در سال 45 هجری فوت میکنه و ایشون افتخار میکرد که انا ابن خلیفتین، من فرزند دو خلیفه هستم. زید. تشکر میکنم از دوستان عزیز. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. با استاد انصاری میخواستم صحبت کنم. دارید با من صحبت میکنید برادر عزیز، صداتون داره پخش میشه، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته جناب انصاری عزیز. سبحان الله، ما بسیار به تماس شدم، فکر نمیکردم که بتونم به شما به تماس شدم. محمد علی هستم. محمد علی برادر عزیز، آلمان. الله مطالب ستون کنه آقای محمد علی. لطف کنید صدای تلویزیون رو ببندید برادر عزیز. چشم. بفرمایید. جناب انصاری، ما به تماس شدم که از محضر مبارک فیض ببرم و صدایتان به صورت مستقیم بود سلامت باشید. و در مورد ای آخوندا بخصوص آخوند قزوینی میخواستم چند نکته را برتان یادآوری کنم که اینها و دار و دسته اینا که در شبکه ولایت هستند یک باند بسیار بزرگ هستند که اینا با داشتن بسیار پرسنلی گفته میتونم که هزاری میخوان که مردم به طرف شرک و بدعت دعوت بتن، ولی الحمدلله با داشتن چنین شبکه هایی که توحیدی هستن، ندای توحید از شبکه های شما بلند میشه انشاءالله که صدای توحید خفه نخواهد شد، صدای توحید پخش نخواهد بود و تمام دنیا صدای شما را میشنوند. و از این خواستم که براتان زنگ بزنم و ازتان تشکر کنم. ما به عنوان یک جوان اهل سنت که در ایران پرورش پیدا کردم و بعد از رفتن به افغانستان و به کشور خودم با دیدن شبکه های شما، با دیدن شبکه های اهل سنت که چندانه تعداد محدود شمار هستند، با دیدن اینا تازه از دین خود و مذهب خود که حنفی هستم، از مذهب خود و از دین اهل سنت، از مذهب اهل سنت و دین پیامبر اطلاع پیدا کردم. تا به حال ما با بزرگ شدن با چندین سال که من 18 سال در ایران زندگی کردم، هنوز من متوجه نبودم که دین و ایمان چیست. بعد از دیدن شبکه های شما تازه متوجه شدم که دین و ایمان چیست و از شبکه های شما میتونم اینو بگم که ما یک دید بسیار روشن و یک دید دیگر نسبت به دین و نسبت به مذهب اهل سنت پیدا کردم و از شما بسیار تشکر میکنم و از تمام دستاندرکارانی که در پشت صحنه هستن زحمت میکشن شبانه روزی تا این برنامه ها به دست نیازمندها برسه، نیازمندهایی که از لحاظ فکری چه از لحاظ معنوی در تنگنا قرار گرفتن به توسط این رژیم ایران که چه از شهروندان خودش و چه از شهروندان خارجی که در ایران زندگی میکنن، اینا گفته میتونم که یک تنگنای سیاسی و یک تنگنای فکری قرار گرفتن که اهل سنت اجازه ادای نماز مصلی ها را ندارن. حتی برای ما اجازه همین داده نشد که ما بریم در روز عید نماز عید خود در اوجا ادا کنیم و به غیر از او
ایره گفتم میدونم که اهل سنت چنان به خفقان محکم گرفتن که میخواهند که اهل سنت همه رقم خاموش و در فکر تاریک باشند تا از اساسات دین خود دور باشند و به شرکیات اینا پناه ببرند. درست. تشکر از شما برادر عزیز. زنده باشین. تشکر میکنم از برنامه خوبتان. سلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تشکر از شما و همه برادران عزیزی که بیننده ما هستند. بله سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم. سلام علیکم آقای انصاری، میخواستم خیلی تشکر کنم به خاطر این کلیپ امام زمان که مادر امام زمان که نشون دادین. واقعا شما شبکتون خیلی خدمات بزرگی دارین میکنین با این کلیپا به امام زمان و به شیعه و به از باور کنید من نمیدونم چجوری تشکر کنم که اینقدر بدون تغییر قابل تشکر نیست. قابل تشکر نیست آقای حسینی. همین کلیپا سبب هدایت هزاران نفر شده. تشکر از شما. واقعیت برای سلام علیکم بفرمایید. ایشون قاطی کرده، شما جدی نگیرید زیاد. برای سلام علیکم بفرمایید. برای سلام علیکم بفرمایید. بیننده گرامی لطفاً صدای تلویزیونتون رو ببندید. بفرمایید. استاد انصاری سلام علیک، خسته نباشید. سلامت باشید. خدمت شما و همه بینندگان عزیز و همچنین احمد آقای عزیز سلام عرض میکنم. فرارسیدن ماه مبارک رمضان، ماه نزول قرآن به شما نور چشم اهل سنت و همه کارکنان شبکه وصال حق مبارک میگم. سلامت باشین. خدمت شما تبریک عرض میکنم. زنده باشین. انشالله که ماه خوبی داشته باشین استاد انصاری. بعداً درباره این کلیپ ها که شما پخش کردین استاد انصاری، این آخوند یوسفی خواهش میکنم یک کلیپ درست کنید بگید آخوند 40 دروغ، چون هر چی میگه جز دروغ چیزی ما نشنیدیم. این پیش زن بچه خودش خجالت نمیکشه؟ درست. بعداً از شما یک دنیا ممنون، متشکر از این کلیپ های خوب شما. ما از این برنامه های شما خیلی به فیض رسیدیم. خداوند انشالله به شما خیر بده استاد انصاری. سلامت باشید. واسه ما دعا کنید. سلامت باشید. تشکر از شما برادر عزیز. الله متعال حفظتون کنه. زنده باشین. دستتون درد نکنه. متشکر رفیع جان، احمد جان، همه عزیزان که در شبکه وصال حق زحمت میکشن، واقعا زحمت میکشن. من دست به همه شما رو میبوسم. سلامت باشید. شما بزرگوارید، برادر بزرگوارید شما. انشالله احمد آقا گل باشه ولی عمرش مثل گل نباشه. انشالله. زنده باشید. الله متعال حفظتون کنه. تشکر از شما. زنده باشید. از اینکه منو وصل کردین یک دنیا ممنون، متشکر. دستتون درد نکنه. خداوند نگهدار همه شما باشه. سلامت باشید. زنده باشید. خدا نگهدار. خدا نگهدار. آخرین تماس برای سلام علیکم بفرمایید. حدیث صحیح میخواستم. برای سلام علیکم بفرمایید. حدیث صحیح آقای انصاری بله سلام علیکم بفرمایید. سلام، خسته نباشید آقای انصاری. سلامت باشید بیننده گرامی. آقای انصاری من خیلی کوشش کردم تو این 2-3 سال، امروز چجوری خدا خواست با شما وصل شدم. سلامت باشید. میشه خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ من وحید هستم از تهران آقای انصاری. خیلی دوستان دارم. سلامت باشید وحید جان. ممنون از برنامه خوبتون. کاش که برنامه شما هفته 2 بار 3 بار هر شب میشد آقای انصاری. سلامت باشید. الله متعال حفظتون کنه برادر گرامی. آقای انصاری سوال ازت کنم، شما ایرانی هستین یا افغانی؟ دیگه سوالات استخباراتی نپرسید برادر عزیز. نه من دوست دارم شما، من افغانی هم، شما همشهری من هستین یا از ایران هستین؟ نه افغانیم و نه ترک و تاتاریم، چمنزاریم و از یک شاخساریم، تمیز رنگ و بو بر ما حرام است که ما پرورده یک نوبهاریم. ممنونم. خیلی ممنون. تشکر از شما. تشکر از شما. خدا نگهدارتون. بله سلام علیکم بفرمایید. الو سلام علیکم آقای انصاری. علیکم السلام و رحمت الله. آقای انصاری خوب هستید؟ آخر وقت من محمدم از یزد. خیلی کوتاه آقا محمد چون وقت کلا تموم شد. اول به حضور شما عرض کنم که قبر مادر امام زمان علیه السلام در سامرا در حرم مطهر امام هادی روی قبرم نوشته این قبر مادر محمد فرزند امام حسن عسکری است. این یکی.
دومی که در رابطه با مادر حضرت امام عصر 4 نقل هستش، چون به دلیل حسدی که وجود داشته در رابطه با امام حسن عسکری این خود مشکل بوده. درست. به هر صورت یه عده‌ای میگن که مادر امام عصر کنیزی بوده که در نزد حکیم خاتون بوده، یه عده‌ای میگن که یک کنیزی بوده مثلا تو سودان بوده، یکی هم که همین برنامه مثلا نرجس هست و که به نقلی میگن که اسمش نرجس بوده. ولی در هر صورت هر که بوده، اونایی که دنبالش بستن که از ران زایده شده و اینا همش دروغه. از ران زایده شده اینا چیزای غلویه که اونایی که بی‌عقل بودن، اونایی که عقل نداشتن، فکر می‌کردن اینا مثلا باعث علو درجات اینا میشه، باعث مثلا فرض کنید که فضیلت اینا میشه، اینا رو برداشتن مثلا جریان طبیعی پروردگاره که عوض کردن و از ران زایده میشن. اینا همه چیزای ببخشید چرت و پرته که درست کردن، اینا معلوم نیست کی درست کرده. توجه میکنید اینا معلومه کی درست کرده برادر عزیز؟ همین کلینی و مجلسی درست کردن دیگه. نه کلینی اینا نقله، اینا نقل کردن، اینا روایت نیست اصلا. اینا چیزای درست کردن که من میگم اینا در کوزه یعنی باید بدن در کوزه آبشو بخورن. اینا آقا محمد من تعجب میکنم مثلا همین آقای مجلسی این از رجالیون شیعه بوده که مثلا رفته شرحی بر اصول کافی نوشته و تصحیح و تضعیف کرده و خیلی از علمای شیعه هم تصحیح و تضعیف ایشون رو قبول دارن. ایشون یعنی اینقدر بیعقل و بیشعور بوده که همچین روایتی رو در به حال رمار آورده و گفته با سند معتبر. آقای مجلسی میگه من جمع آوری کردم احادیث. نه در حق الیقین آقای محترم در حق الیقین من نشون دادم محمد جان، من نشون دادم در حق الیقین میگه با سندی معتبر. خب سندش که به ادعای ایشون بوده، ما کار نداریم که اصلا ببینید قول انما انا بشر مثلکم. تشکر از شما برادر عزیز. تشکر آقا محمد. الله متعال حفظتون کنه. تشکر از شما. الله متعال حفظتون کنه. خدا نگهدار. من تعجب میکنم آقا در حق الیقین در بهارما میگه با سندی معتبر. من احمد جان میدونم که وقتم گذشته، خب من تا اینو باید نشون داد. اینجا ببینید در حق الیقین صفحه 277. این حق الیقین هم کتاب کیه؟ کتاب حق الیقین از علامه باقر مجلسیه، محمد باقر مجلسی. اینم شناسنامه‌اش، اینم صفحه کتاب. میگه دو شیخ بزرگوار، شیخ محمد ابن بابوی قمی و شیخ طوسی در کتاب‌های غیبت به سند معتبر روایت کردن از بشر بن سلیمان. کل جریان این بردهداری و این حرفایی که ما تو کلیپ آورده بودیم و از رام بدونیم اومدن تو همین روایت ها اومده، حرف ما نیست. و اینکه قبر ایشون در سامرا هست، خب الحمدلله این شبهه برطرف شد که چطور رفتن واتیکان، ایتالیا، هوایی رفتن، زمینی رفتن، دریایی رفتن. این واقعا سوال بود برای ما، چطور اجازه دادن اهل بیت که دختر تک و تنها دوباره برگرده واتیکان بره اونجا. شاید هم سفیر تعیین کردن اونجا. حالا هر چه اتفاقی که افتاده یکی از اینا دروغ میگه، یه شما آقا محمد یا اون آخوندی که تو شبکه رسمی امام حسین صحبت میکنه. ما موندیم، شیعیان موندن. امیدواریم که الله سبحانه و تعالی توفیق بده که تعصب رو کنار بگذارید و قرآن کریم، این کتاب آسمانی، به این حبل الله چنگ بزنید و به قرآن عمل بکنید و به سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. این آخرین برنامه آن روی سکه بود و هفته آینده ان شاء الله امیدوار هستیم که روز دوشنبه اول ماه مبارک رمضان باشه و تا بعد از ماه رمضان، بعد از عید سعید فطر دیگه برنامه نخواهم داشت آن روی سکه، اما روزانه در برنامه‌های ویژه قبل از افطار ان شاء الله در خدمت شما عزیزان خواهیم بود. من و همه تقریبا میشه گفت همه همکاران عزیزمون در برنامه‌های زنده با شما عزیزان خواهیم بود و برنامه‌های ویژه رمضانی انشالله امیدواریم که مثل سالهای گذشته بتونیم امسال هم برنامه‌ای که مورد پسند شما عزیزان واقع بشه را تقدیم حضورتون بکنیم در ماه مبارک رمضان، ماه خیر، ماه برکت، ماه رحمت، ماه قرآن کریم. و تا فرصت دیگر و دیدار دیگر و آن روی سکه آخوندهای رافضی بعد از ماه مبارک رمضان، همه شما عزیزان را به پروردگار متعال میسپارم.
و صلی الله علی سیدنا و حبیبنا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. Mm-hmm.